اوکی دوستان عزیز، تا من مقدمات رو بگم بقیه هم وارد میشن. این همونطور که ادمین عزیز برای ما نوشته چهارمین جلسه است از سری جلسه ها مباحثات نظری کارزار بین المللی همبستگی با انقلاب ایران، صدای انقلاب. من دفعه روز هفته اول وقتی که رفیق اون تراب صحبت می کرد معرفی نگفتم در رابطه باشون، بیشتر به خاطر اینکه رفاقت ما چند دهه است بکردم همه مثل من می شناسنش. در هر صورت اگر کسایی، و فکر میکنم اکثر کسایی که تو این اتاق هستن می شناسن تراب رو، ولی برای اینکه به تاریخ فعالیتاش آشنا بشیم، مصاحبه کرده درباره انقلاب سال 1358 که در سه شماره کندوکاف تحت نام تاریخ مسکوت منتشر شده. و خوبه که نگاه کنید، چون خود من بخشهایی از این رو وقتی برگشتم اینو خوندم دیدم بخشهایش رو نمیدونستم. طبعا ما از جاهای مختلفی برگشتیم ایران و تماس دقیق با هم نداشتیم. استراتژی انقلابی بخش دو به نظر من یکی از مهمترین بحث هاست، چرا که در بحث اول تا حدی مقدمات این بحث و زمینه های اصولی فکری این بحث باز شد و شاید بخوایم در بحث امشب ادامه این رو بهتر دنبال کنیم. تراب عزیز، میدونم که در بهترین حالت سلامت هم نبودی، ولی خیلی ممنون که آمدی و میکروفون و ویدیو باشم. ممنونم یاسمن عزیز، مرسی از معرفیتون. بله، امیدوارم رفقا اون مصاحبه سر تاریخ انقلاب 57 رو اگر نخوندن بخونن، چون بسیاری از نکاتی که حتی به همین بحث استراتژی مربوطه در اونجا هم هست، نشون میده اون موقع در انقلاب ایران ما چی فکر میکردیم در رابطه با استراتژی. حتی از زاویه بحث امروز ما جالب خواهد بود برای خیلی از رفقا. به هر حال امیدوارم اونایی که نخوندن بخونن. بحث امروز ما راجع به استراتژی انقلابی، من شاید بد نباشه اول یه چند نکته از بحث هفته پیش رو دوباره یادآوری کنم، برای کمک میکنم. اونم اینه که دفعه پیش من سعی کردم نشون بدم که این که ما میگیم در مارکسیسم دو نوع استراتژی انقلابی وجود دارد، انقلاب دموکراتیک و انقلاب سوسیالیست، این در خود مارکس و انگلز نیست، این در بین الملل دوم میاد بیرون. بین الملل سوم هم به نحوی همین بحث رو پذیرفته که بر اساس اون نوشته مارکس که میگه در مرحله از انکشاف نیروهای مولده مناسبات تولیدی با این نیروهای مولده در تضاد قرار میگیرن، میشه دو تا استراتژی استخراج کرد، چون دو نوع ما انتقال داریم، یکی از فئودالیسم به سرمایه‌داری، یکی از سرمایه‌داری به سوسیالیسم. بنابراین دو تا استراتژی انقلابی متفاوت. حالا اسمش عنوانهای مختلف روش گذاشته شده، ولی انقلاب دموکراتیک، انقلاب سوسیالیسم خلاصه ترین شکلیست که میشه اینو بیان کرد. این حرف همونجوری که من سعی کردم نشون بدم هفته پیش، از یه لحاظای درسته، از یه لحاظای اشتباهه و اتفاقا میتونه اشتباه خیلی هم خطرناکی باشه. از این لحاظ درسته که بله، از نظر تاریخی ما این دو دوره تاریخی رو داشتیم، یعنی یه دوره‌ای داشتیم از فئودالیسم به سرمایه‌داری جوامع انتقال کردن، یه دوره‌ای داریم که از سرمایه‌داری باید به سوسیالیسم انتقال پیدا کنه، و ما انقلابات دموکراتیک رو قبل از پیدایش سرمایه‌داری دیدیم. بنابراین از این لحاظ نادرست نیست، ولی از یه لحاظهایی کاملا نادرسته. اولیش به این معنا که همون موقعی که مارکس این حرف رو زده، اولا منظورش اینجا تو این جمله اصلا انقلاب دموکراتیک نیست،
چون تضاد بین نیروهای مولده و مناسبات تولیدی در رابطه با جوامع ما قبل سرمایه‌داری واقعا اونجور معنا نداره، چون یکی از ویژگی های اقتصادهای ما قبل سرمایه‌داری اینه که اقتصادهای طبیعی هستند، اقتصاد برای مبادله نیستن، اقتصاد برای مصرف هست. مبادله صورت میگیره ولی مبادله درصد خیلی کوچیکی از اقتصاد رو تشکیل میده و حتی مبادله خارجی هم آنچنان به سهم بزرگی رو در این اقتصاد نمیتونه ایفا کنه. به همین خاطر اصلا اینکه بگیم نیروهای مولده حالا رشد میکنن به یه جایی میرسن که در تضاد با مناسبات قرار میگیرن، سوال اینه که کدوم رشد؟ در واقع یکی از ویژگی های نیروهای مولد ما قبل سرمایه داری اینه که صدها سال میگذره هیچ اصلا تغییری نمیکنه، هزار سال میگذره عملا هیچ چیزی تغییر آنچنانی نکرد و این حرف اصلا صدق نمیکنه در اون مورد. و خود مارکس هم این حرف رو در رابطه با سرمایه داری زده، چون ریشه فکری این به اصطلاح نظریه خودش در مباحثات اقتصاد سیاسی کلاسیک اون دوره است و عمدتا هم از آدام اسمیس میاد، این طرز برخورد به رشد نیروهای مولد و مناسبات تولیدی و تقسیم کار. ولی خب حالا این رو هم به اصطلاح میشه ازش صرف نظر کرد، ولی از زاویه دوم که خیلی مهمتره، حتی زمان خود مارکس، موقعی که مارکس این جمله رو گفته، خودش قبلا 5 سال قبل از اینکه این جمله رو بنویسه خودش گفته دوران انقلابات دموکراتیک دیگه سپری شد، چون سرمایه‌داری رشد کرده، چون سرمایه‌داری حالا که رشد کرده در بعضی جا حتی وجه تولید غالب تبدیل شده، بنابراین میتونه این مناسبات سرمایه‌داری از بالا توی سری کشورهای دیگه هم رشد بکنن، دولت به صلاح یک سری از این صنایع مدرن سرمایه‌داری رو وارد کشورهای دیگه بکنه و این شرایطی رو ایجاد میکنه که دیگه امکان انقلاب دموکراتیک نیست. به چندین دلیل، دو تا دلیل عمده‌ای که خود مارکس اون موقع میاره اینه که بورژوازی که شکل میگیره از این طریق، یعنی از طریق رشد بزرگ سرمایه‌داری از بالا، مثلا دولت پروس یا دولت تزاریسم، این سرمایه‌داری که شکل میگیره، این طبقه بورژوایی که شکل میگیره، به فئودالیسم خیلی بیشتر وابسته تره تا به صلاح به انقلاب بورژوا دموکراتیک، از پرولتاریا خیلی بیشتر میترسه تا از فئودالیسم. اگر شده به خاطر این که مبادا پرولتاریا شروع کنه وحدتش رو با فئودالیسم مثلا از بین نمیبره و حتی یه سری خواستای خودش رو هم تحقق نمیده، برای اینکه خود اینا را باز میکنه برای شورش های پرولتاری. از طرف دیگه پرولتاریا هم خیلی فرق داره تا پرولتاریایی تو انقلابات بورژوا دموکرات، تو مثل انقلاب فرانسه. این پرولتاریا پرولتاری جدیده، یه پرولتاری قویه، یه پرولتاری نیرومنده، یه پرولتاریایی است که منافع طبقاتی خودش هم فهمیده، خیلی جا حتی سوسیالیست شده، به تئوری‌ها و برنامه‌های سوسیالیستی گرایش پیدا کرده. بنابراین اینجوری نیست که دست رو دست بذاره وسط انقلاب دموکراتیک فقط به خواستهای مثلا بورژوایی اکتفا کنه، به ناچار فراتر خواهد رفت از خواستهای دموکراتیک. بنابراین انقلابات در اون موقع، حالا مارکس راجع به اروپا داره صحبت میکنه، ولی ما اینو به یه شکلی بعد راجع به کشورهای عقب افتاده تر هم میتونیم به کار ببریم که حالا بهش بر میگردم. ولی در به اصطلاح چارچوب به اصطلاح اروپای اون موقع، مارکس در واقع نوعی انقلاب مداوم رو صحبت ازش میکنه و از یه بحثی به اسم، خودش نام نمیذاره روش ولی بعدها این نام گذاشته میشه، قانون رشد ناموزون و مرکب صحبت میکنه که عناصر پیشرفته، عناصر یه بچه تولید پیشرفته تر ترکیب میشن با عناصر یه بچه تولید عقب افتاده تر، این یه رشد ناموزون و مرکبی رو مسبب میشه که یه جاهایی این ترکیب میتونه کمک کنه به رشد سرمایه داری، یه جاهایی میتونه ضد رشد سرمایه‌داری حتی بشه، تبدیل به مانع بشه در رابطه با این رشد. ولی در هر حال این ترکیب باعث میشه که تکالیف مرکب پیدا بشه،
گفتیم اگر میگیم این انقلاب ریشش در تضادهایی است در ساختار اجتماعی، این تضادها خودشون رو به صورت یه سری تکالیف تاریخی نشون میدن، یعنی یه مسائلی باید در این جامعه حل بشه تا این تضاد بتونه حل بشه. مثلا باید امتیازات فئودالی گرفته بشه تا بتونه آزادی های سیاسی برقرار بشه، باید بازار واحد ملی ایجاد بشه تا بتونه سرمایه‌داری رشد کنه، باید ملت دولت شکل بگیره که بتونه سرمایه‌داری رشد کنه، باید زبان واحد باشه، باید بازار واحد باشه، باید حقوق دموکراتیک باشه، باید خلاصه یک سری تکالیفی باید اجرا بشن تا این تحقق پیدا کنه. همینطور هم در انقلاب سوسیالیستی بالاخره باید کنترل کل تولید و توزیع به دست تولید کنندگان بیفته تا بتونیم ما این تناقضات ساختاری جامعه سرمایه داری رو حل کنیم. یه سری تکالیفی در رابطه با این کنترل کارگری بر تولید و توزیع در مقابل جامعه قرار گرفت. بنابراین تکالیف مرکبه. در جوامع اروپایی خود زمان مارکس تکالیف مرکبه و این تکالیف مرکب به هم پیوسته هستن، یعنی اینجوری نیست که میشه یکیش حل کرد یکیش حل نکرد یکیش بعد حل کرد یکیش الان حل کرد. اینا انقدر به هم گره خوردن و به هم پیچیدن که بخوای یکیش حل کنی مجبوری همش حل کنی، بدون اینکه همش حل کنی نمیتونی یکیش حل کنی. این جمله معروف مارکس در مقدمه نقد فلسفه حقوق هگل رو یادمون باشه، مارکس میگه رهایی جزئی بدون رهایی عمومی غیر ممکنه. برخلاف دوره گذشته این بار یه نمیشه رهایی جزئی، اینجا منظورش انقلاب دموکراتیکه، در واقع بدون انقلاب سوسیالیستی دیگه غیر ممکنه. بدونی که از شر همه طبقات خلاص بشیم، از شر فئودالیسم هم نمیتونیم خلاص بشیم. بنابراین انقلاب مرکبه، انقلابیست مداوم، ممکن از یه تکلیفی شروع بشه. به همین دلیل دیگه ما نمیتونیم به یه انقلاب که نگاه میکنیم، به یه پروسه انقلابی که داره شکل میگیره نگاه بکنیم، از اون اولش بگیم که بله این انقلاب مثلا دموکراتیک است، این انقلاب مثلا سوسیالیست است. نه، نمیشه، چون این تکالیف مرکب در طول خود این پروسه انقلابی، در طول همین دوره بحران انقلابی که اوج این پروسه مبارزات انقلابی است، میتونه تمرکز کنه روی یکیش، میتونه از یکیش روی شه تا سرنگونی، حتی هیچ شعار دیگه هم مطرح نشه، هیچ خواست دیگه هم برجسته نشه و بعد از سرنگونی تازه مطرح بشن این خواستای دیگه. یا نه، تو خود همین پروسه انقلابی یک دفعه چندین خواست مختلف بیاد مطرح بشه، با هم مطرح بشه، همه نوعش میتونه وجود داشته باشه. بعد به شکل کنکرت بررسی کرد هر انقلابی، و اینم در واقع همون شکلی است که به نظر من خود مارکس انقلابات رو بررسی میکنه. تا اونجایی که مارکس سر انقلاب آلمان 1848 آلمان و 1848 فرانسه کلی کار کرده، همون زمانی صورت گرفته که مارکس بوده، در انقلاب آلمان که مداخله مستقیم داشت، در انقلاب فرانسه هم به هر حال اتحادیه کمونیست ها مداخله مستقیم داشت و مارکس دائم سرش نظر داده. این دوتا انقلاب دوتا انقلاب هایی هسته که مارکس خیلی وارد جزئیاتش شده. تو اینا که نگاه کنیم اتفاقا روش مارکس بهتر دستمون میاد. روشش هم به اصطلاح این جنبندی رو میشه کرد که متکی به سه تا اصله. یکی این که تکالیف انقلاب چی هن؟ این جامعه چه تکالیفی در مقابلش قرار داره؟ مثلا جدایی دین از دولت، آزادی زنان، آزادی ملل تحت ستم، انقلاب ارضی. اینا این تکایی مجموعه تکالیف چی هن که در مقابل این جامعه قرار داده؟ مشکلات این جامعه چی هن که جلوی پیشرفت این جامعه رو گرفته؟ اینا تکالیف تاریخی هن که باید حل شن. این ترکیب تکالیف چی هن؟ بر اساس این تکلیف تکالیف آدم باید نگاه کنه به ماهیت قدرت، به دولت، به ماهیت قدرتی که اونجا مستقره و جلوگیری میکنه از حل این تکالیف. اگر ماهیت دولتی که داره به صلاح این جا
جلوی حل این تکالیف رو میگیره بشناسی، بعد میفهمی که چه نیرویی پس لازمه برای اینکه این رو بتونه زیر سوال ببره، بتونه این رو سرنگون کنه. بعد نگاه میکنی به ترکیب طبقات، چه طبقاتی در این جامعه هستن که میتونن این تکالیف حل کنن و کدوم یکی از این طبقات پشت این قدرت حاکمن که نمیذارن این تکالیف حل شه. اینجوریه که تازه شما میتونی استراتژی انقلابی رو تدوین کنی. مثلا یه جایی ممکنه شما ببینی کل خرد بورژوازی میتونه متحد باشه در این انقلاب. فرض کنیم مثلا یه دولت فئودالیست حکالی حالا سرمایداری هم رشد کرده، سرمایداری هم خیلی بزرگ، صنایع بزرگ هم وجود دارن، پرولتاریای نیرومند هم هست و طبقه بورژوا هم کلا رفته پشت ضد انقلاب، ولی طبقه خرده بورژوا میتونه بسیار انقلابی باشه چون طبقه خرده بورژوا میتونه زینف باشه از حل تکالیف دموکراتیک انقلاب. به همین دلیل بپیونده به خودش هم تحت ستم این سیستم فئودالی که حال ترکیب شده با سرمایه‌داری باشه. یه جایی نه، ماهیت دولت به یه شکلی تغییر کرده، مثلا خود ماهیت دولت بورژوایی شده با اینکه هنوز فئودالیسم از بین نرفته، ولی بورژوازی توی قدرت دولتی چیره است. اون جایی که بورژوازی چیره شده تو قدرت دولتی، خب بنا به تعریف یعنی یه پایگاه خرده بورژوایی هم داره، باید یه بخشی از خرده بورژوازی به این پایگاه این دولت تبدیل شده باشه. بنابراین دیگه نمیتونن تهی دستان و پرولتاریا و دهقانان و توده وسیع مردم با کل خرد بورژوازی هم امید وحدت داشته باشن، بلکه فقط با لایه های پایینیش میشه وحدت کرد. یعنی خلاصه میخوام بگم بنا به یه تحلیل کنکرت که آدم میتونه بفهم ماهیت تکالیف چیه، ماهیت طبقاتی دولت چیه، ترکیب طبقات انقلابی که لازمه برای حل این تکالیف چی، و چون اینا هم همشون به هم گره خوردن، به یه معنایی تا همش حل نشن حل چیزی حل نخواهد شد. به همین خاطر پس باید انقلاب ادامه پیدا کنه تا اینکه تمام طبقات حاکم سرنگون شن. مفهوم انقلاب مداوم و مارکس اینجا به این معنا میاره و از این به بعد ما میتونیم بگیم در واقع که انقلابات مرکبن، انقلابات مداومن. این روش کنکرت به اصطلاح مارکس رو به نظر من بین الملل دوم گم کرده. بین الملل دوم یه سری تئوریای اِوولوشنیستی، تئوریای داروینیستی در علوم اجتماعی وارد تئوریای بین الملل دوم شده که همه چی من جمله جوامع رو مطابق یه سیر اجتناب ناپذیر تکامل طبیعی دنبال میکنن که باید از این برود به آنجا برسد، بعد از آنجا به فلان جا برسد و اصلا نگاه نمیکنن به این که دنیا مرکب، دنیای جهانی است که همش به هم وصلن. دانچه اینجا سرمایه داری شده دیگه اینجا همینجوری مثل سابق نمیمونه، این دوتا با هم ارتباط برقرار میکنن. مثلا حتی قبل از انقلاب 1848 آلمان، مارکس میگه به خاطر مراوده، به خاطر مبادله، به خاطر روابط بین آلمان و انگلستان و فرانسه، تضاد کار و سرمایه نقدن به جامعه آلمانی هم منتقل شده. یعنی این جهانی بودن پدیده رو نمیبینه بین الملل دوم و خیلی به اصطلاح حالت بسیار دترمینیستی و مکانیکی تفسیر میکنن این جمله مارکس. حالا این به کنار، از این بدتر یه چیزی که به اصطلاح پشت این دوتا استراتژی است برای بین الملل دوم اینه که بگن بنابراین در هر کشوری که انقلاب دموکراتیک نشده، استراتژی انقلابی باید انقلاب دموکراتیک باشه و احزاب پرولتاریا باید به یه شکلی برن پشت سر بورژوازی برای انجام انقلاب دموکراتیک، که این 100% دیگه غلطه. یعنی به هیچ وجه این شرایطی که سرمایه‌داری رشد کرده، در یه جا پیدا شده و به کشورهای دیگه هم سرایت کرده، دیگه معنی نداره که شما بخواین همچین بحثی رو
عنوان کنیم به این معنی که تو این جامعه حالا اول باید انقلاب دموکراتیک بشه، چون گفتیم چون سرمایه‌داری از بالا رشد کرده اصلا جلو انقلاب دموکراتیک دیگه گرفته شده. یه ور قضیه بر انقلاب دموکراتیک خود بورژوازی بود دیگه. اگر بورژوازی رهبری انقلاب بورژوا دموکراتیک رو نخواد به عهده بگیره، علیه فئودالیسم به جنگه، خب چجوری انقلاب دموکراتیک خواهد شد؟ خود بورژوازی سهیم شده با فئودالیسم، خود بورژوازی میخواد از بالا به تدریج رفرم های دموکراتیک بیاره، بنابراین ضد انقلابی شده. چجوری میتونه انقلاب دموکراتیک به این معنا صورت بگیره؟ یعنی این حرف که اون جایی که انقلاب دموکراتیک نشده باید اول انقلاب دموکراتیک بشود، خودش مسبب هزاران بلا و بدبختی است که جنبش کارگری سالها باش مواجه. این به اصطلاح از این لحاظ به نظر من اصلا اون تفسیری که رایج از تئوری مارکس تا اندازه زیادی غلط. حالا اینجا فقط یه تبصره وا کنم، من دیدم چندین ویدیو بحث از رفقای دیگه که و قبلا هم تو خیلی از نوشته ها مثلا این اشتباه رو میبینیم، در بحثی که رفیقمون کامبیز هم اینجا که از سر مفهوم مارکس از آزادی اشاراتی بهش کردیم، اونم استفاده مارکس از مفهوم انقلاب سیاسی و انقلاب اجتماعی. مارکس خیلی جاها در رابطه با انقلاب بورژوا دموکراتیک به انقلاب بورژوا دموکراتیک میگه انقلاب سیاسی و به انقلاب کارگری میگه انقلاب اجتماعی. توی نوشته های مثل دوران اولیه موقع که مارکس میگه انقلاب سیاسی منظورش انقلاب بورژوا دموکراتیکه، من جایی که میگه انقلاب اجتماعی منظورش انقلاب سوسیالیستی، انقلاب کارگری. ولی این به این معنی بعضی این از این سوء تفاهم ایجاد شده برای بعضی هایی که پس بنابراین انقلاب های بورژوا دموکراتیک اجتماعی نیست. اجتماعی رو مارکس به این معنا به کار نمیبره. مثلا اگر انقلاب ارضی بشه چی مهمتر از این به عنوان یه تحول بزرگ اجتماعی؟ موقعی که شما زبان واحد ایجاد میکنی، بازار واحد ایجاد میکنی، دولت واحد ایجاد میکنی، این تحول عظیم اجتماعی است. این نمیتونی بگی اجتماعی نیست، یعنی اجتماعی به این معنی که ربط دارد به تغییر و تحولات در جامعه. از این زاویه انقلاب دموکراتیک هم اجتماعیه، انقلاب سوسیالیستی هم اجتماعیه، منتها با این تفاوت که بخش عمده انقلاب اجتماعی انقلاب دموکراتیک قبل از انقلاب صورت میگیره، چون سرمایه‌داری نقدن رشد کرده قبل از اینکه بیاد فئودالیسم رو سرنگون کنه، سرمایه‌داری داخل جامعه فئودالی شکل میگیره، به همین خاطر نقدن خیلی از مسائل اجتماعی رو حل کرده، خیلی از تکالیف اجتماعی رو حل کرده قبل از اینکه حتی تسخیر قدرت بکنه. ولی در انقلاب سوسیالیستی به خاطر اینکه جامعه سوسیالیستی فقط میتونه اول با خلأیت از سرمایه‌داری شروع بشه، نمیتونه قبل از انقلاب تکالیف اجتماعی حل شده باشه. به این معنا انقلاب سوسیالیستی خیلی اجتماعی تره تا انقلاب دموکراتی. بخش عمده تکالیف هم باید بعد از انقلاب انجام بشن، نه قبل از انقلاب. به همین معنا بله درسته، ولی میگم این اشتباه نکنیم که حالا توگوی انقلابات بورژوا دموکراتیک صرفا سیاسی هست. نه، این برداشت غلطیه. منظور مارکس چیز دیگه است، رفقا درست نفهمیدن. اونم اتفاقا برگردیم به بحث رفیقم کامبیز روشن میشه. منم سعی کردم مثلا اتفاقا یه سوالی بکنم که همین دکتر رو که لازم داشتم برای بحث امروز. اونم این بود که موقعی که مارکس داره میگه انقلاب سیاسی در مقابل انقلاب اجتماعی، منظورش اینه که انقلاب های بورژوا دموکراتیک در واقع جامعه رو رها نمی کنن، انسان رو رها نمی کنن، جامعه سیاسی رو به اصطلاح آزادتر می کنن، قانونی می کنن. جامعه مدنی بردگی ادامه داره، در جامعه سیاسی میگن بله همه آزادیم، همه حق رأی داریم، همه حق بیان داریم، همه حق انتخاب داریم، همه بسا مطابق قانون میتونیم هر کاری که بسا قانون بسا اجازه داده انجام بدیم. خب این حرف یعنی در عمل یه حرف مفتیه، یعنی من آزادی بیان دارم، مثلا روپرت مردوک هم آزادی بیان داره،
یعنی اون یکی از 5 تا 6 تا انحصاره که کل وسایل ارتباط جمعی دنیا رو زیر کنترلش گرفته، من میتونم بیام اینجا در اتاق زوم با شما رفقا صحبت کنم. یعنی این آزادی بیان با اون آزادی بیان می اصلا مسخره است بخوایم مقایسش کنیم. بنابراین سوریه، یعنی آزادی رفیقمون کامبیزم درست بیان کرد که من آزادم که برم نیروی کارم بفروشم و استثمار بشم، سرمایه دارم آزاده که نیروی کار منو بخره و منو استثمار کنه، هر دو طرف هم میتونن نکنن یا بکنن. یعنی نمیفهمه که من از نظر به اصطلاح اجبار اقتصادی مجبورم نیروی کارم بفروشم، چاره جز این ندارم. خلاصه از این زاویه است که مارکس از این واژه استفاده میکنه. تو ادبیات اون موقع، فلسفی اون موقع، بحثای اون موقع راجع به دولت مدرن، مارکس میگه بله انقلابای بورژوایی صرفا سیاسی هست، یعنی فقط در حوزه سیاست به اصطلاح این امتیازات فئودالی، امتیازات طبقاتی رو رفع کردن، قید و بندی که انسان‌ها رو از آزادیشون جلوگیری کرده تو جامعه مدنی هنوز ادامه داره. تو جامعه مدنی شما هر غلطی دلتون خواست میتونیم بکنیم، مطابق قانون البته، که اولیش استثماره. یعنی شما به بردگی کار مزدی باید تن بدی و در انتخاب کردن آزادی. به قول مارکس هر 4 سال یه بار میتونی به رأی بدی که کی بیاد 4 سال بعد جیبتو بزنه. این میشه آزادی بسیار دموکراتیک در جامعه بورژوایی. سوریه و محدوده. از این زاویه میگه رفقا اشتباه نکنن که برنامه نه مثلا انقلابات موقعی مارکس از انقلابات به اصطلاح سیاسی حرف میزنه فقط منظور انقلاب دموکراتیکه، موقعی از انقلاب اجتماعی صحبت میکنه فقط منظور انقلابات سوسیالیستی. این بحثای دوره اولیه مارکس در رابطه با دولت مدرن رو قاطی نکنیم با بحثای به اصطلاح استراتژیک تحلیلی اوضاع اقتصادی یک کشور و کنکرت بررسی تکالیف و به اصطلاح بررسی مشکلاتی که در جلوی اون جامعه قرار داره. و اینا مرکبند، اینا تکالیف سیاسی هن، تکالیف اجتماعی هن، مجموعه ایست از تکالیف. حالا بخوایم برگردیم به اصطلاح بحث ایران، به نظر من این بحث در رابطه با ایران حالا همین شیوه بحث مارکس صدق میکنه، به این معنا که حالا در ایران به جایی که فرض کنید در یه سری از کشورها شبیه ایران، به جایی که فرض کنید دولت قدرتمندی بود و اومده خودش به ابتکار خودش سرمایه‌داری رو از خارج وارد کرد و مسبب یه رشد سرمایه‌داری شده، تو کشورهای عقب افتاده مثل ایران به خاطر روابط با امپریالیسم این اتفاق افتاده. یعنی عاقبت این امپریالیسم بوده که این روابط را آورده اونجا وارد جامعه کرده. به این معنای به اصطلاح تحولی مشابه تحول سرمایه‌داری در اروپا، ولی از یه لحاظایی هم متفاوت. یعنی این تفاوت رو ما اینجا باید دقت کنیم. این هم یه نکته ایست که اتفاق خود مارکس هم در کاپیتال بهش اشاره کرده، به این معنا که در به اصطلاح دوره رشد بازار جهانی ما میدونیم سرمایه تجاری و مالی قبل از سرمایه داری پیدا میشه دیگه. یعنی قبل از اینکه وجه تولید سرمایه داری توی کشوری غالب بشه مثلا انگلستان، سرمایه تجاری و پولی نقدن تو بازار جهانی غالب شدن، 2 قرن غالب شدن. یعنی سرمایه تجاری و پولی حتی دنبال دولت‌های اون موقعشون رو گرفتن، رفتن کشورهای دنیا رو مستعمره کردن. یعنی دوران استعمار عمدتا متعلق به دوره سرمایه تجاری، به دوره معروف به دوران مرکانتیلیسم، نه به دوران بسا سرمایه داری. برای توی کشور عقب افتاده ای مثل ایران سرمایه تجاری و پولی در اون دوره ای که ما داریم صحبت می کنیم قبل از پیدایش سرمایه‌داری غربی، سرمایه‌داری صنعتی تو اروپا، نقدان تو ایران دارن مداخله میکنن، نه تنها تو ایران، تو خیلی جاهای دیگه. و یه بحثی که مارکس میکنه اینه
که این سرمایه تجاری و پولی به خیلی از کشورهای دنیا سر می کشن در این قرن 15، 16، 17، 18 تا قبل از اینکه بتونید شما بگید سرمایه‌داری به اصطلاح صنعتی غالب شده. ولی در یه جاهایی اگه شرایط براش مساعد بوده، مارکس این جمله رو به کار میاره، مسبب رشد سرمایه‌داری میشه، در یه جاهای خانه خرابی به بار میاره. نه تنها باعث رشد سرمایه‌داری نمیشه، بلکه اقتصاد خودمون کشورم به عقب میرونه. یعنی اینجا یه پدیده‌ای رو ما داریم که این قانون رشد ناموزون و مرکب معنیش این نیست که ما خب یه سری چیزای پیشرفته داریم مخلوط شدن با یه سری چیزای عقب افتاده، به تدریج این چیزای پیشرفته تر میان و مثلا این عقب افتاده ها رو از بین میبرن. نه، ما یه چیزایی که از این وجه تولید سرمایه‌داری وارد جامعمون میشه میتونه مسبب این بشه که روابط عقب افتاده اتفاقا تحکیم بشن. روابط عقب افتاده اتفاقا دوام از با اینکه دوران تاریخیش و دوران فروشش سپری شده، ولی اتفاقا با دوام اونجا باقی بمونه. یعنی خیلی از این ترکیبات به اصطلاح عناصر پیشرفته با عناصر عقب افتاده نتایج مخرب به بار میارن. اینو مارکس البته زیاد توش نرفته، تو جزئیاتش نرفته، ولی مثلا مثال هایی زده. مثلا چجوری شما ببینید که مثلا در انگلستان مثلا ایرلند رو تبدیل کرده به مزرعه سیب زمینی، یعنی اقتصاد قبلی ایرلند رو عملا نابود کرده برای اینکه اینجا رو تبدیل کنه به مزرعه سیب زمینی. برای سیب زمینی اونجا سیب زمینی بکاره بفروشه به اروپا. یا مثلا آمریکا رفته جنوب آمریکا تولید کتون رو بردهداری را انداخته اونجا وسط به اصطلاح انقلاب صنعتی داره در آمریکای جنوبی بردهداری میکنه. یعنی این ترکیب ناموزون و مرکب رو فقط به صورت مثبت بهش نگاه نکنیم، میتونه خیلی جوانب منفی داشته باشه. یعنی یک سری از روابط و یک سری از عوامل عقب افتادگی رو در واقع تقویت کنیم، نه تنها از بین نبره، تقویت کنیم. و این اون شکلیست که ما اگه بخواییم راجع به ایران صحبت کنیم باید اینطوری بهش نگاه کنیم، اینطوری برخورد کنیم. به ایران که بریم و دقت کنیم ببینیم دقیقا این رشد ناموزون و مرکب باعث تناقضات عجیب و غریب تری شده، یعنی یه سری چیزهایی رو خیلی وحشتناکتر کرده. از این زاویه خب یه مقدار حالا جالبه که تاریخ ایران رو بررسی کنیم و روابط ایران رو با سرمایه‌داری جهان. از اینجا که بخوایم حرکت کنیم، خب بهترین نقطه شروع باید دوران صفویه باشه دیگه. دوران صفویه دورانی است که همین مرکانتیلیسم در جهان غالبه، سرمایه تجاری و پولی غالبن. هنوز نمیشه گفت هیچ جای دنیا سرمایه داری وجه تولید سرمایه داری غلبه پیدا کرده. سرمایه پولی و سرمایه تجاری به شکل اولیه سرمایه هن. سرمایه به معنی که به اصطلاح در جامعه سرمایه داری هست نیست، سرمایه به اون معنای کلیست، یعنی ارزش خودافزا، یعنی یه چیزی که میره توی بازار خوش و گنده تر و گنده تر میکنه. به این معنا سرمایه است، ولی فرق داره هنوز با سرمایه حتی تجاری یا مالی در چارچوب جامعه سرمایه داری. این رو فراموش نکنیم. ولی به هر حال شکل رابطه‌ای که برقرار میشه بین کشورهای عقب افتاده تو اون دوره و این سرمایه داری در حال شکل‌گیری در اروپا از طریق سرمایه تجاری و پولی، سرمایه‌ای که از طریق مثلا بازار جهانی شکل گرفته و پیدا شد. خب اینجا دوره صفویه خیلی مهمه. به همین معناست که ما خب باید ببینیم دیگه پس این جامعه صفوی چی بود که وارد شدن این روابط توش باعث این تغییر و تحولات شد، یا باعث پیشرفت شد یا باعث پسرفت شد.
دلیلشو باید در اون واقعیتی که اونجا هست پیدا کنیم دیگه، نه در خود صرف این سرمایه تجاری و پولی. یعنی اون بلایی که سر ما اومده به عبارت ساده تر فقط تقصیر سرمایه پولی و تجاری اروپایی نیست که میاد در ایران، به خاطر یه مشکلاتیست که خودمون هم داشتیم قبل از اینکه این بیاد. یعنی این دوتا رو باید با هم بررسی کنیم تا بفهمیم ایران امروز ما چی شده، چرا این شکلی شده و استراتژی انقلابی ما چی باید باشه. اینجوری که نگاه کنیم، خب باید شروع کنیم از این ایران چی بود در دوره صفویه. ایران دوره صفویه خب به نظر من بچه تولید آسیایی برای اولین بار بعد از اسلام، بعد از تصرف ایران توسط اسلام، توسط عربا، در واقع اولین دولت ایرانی است. ایرانی هم حالا نه به این معنی آریا مهری ها که یه سری از اقوام به اصطلاح قدیم آریا مهر حالا اومدن و اینجا رو گرفت، می آریایی اومدن اینجا. می‌دونیم که به اصطلاح صفویه هم خودش از ایلای ترک قفقاز و این دورور میان دیگه، در اینش اصلا به هیچ وجه به اصطلاح به اقوام و نژاد آریایی ربطی نداره. ولی اولین باری که در اون سرزمین ایران، در اون منطقه‌ای که از زمان هخامنشیان تا حالا درست مرکز و وسط به اصطلاح این منطقه بوده و ایران حالا اسمش شده از زمان رضا شاه، این ایران ما در واقع برای اولین بار یه دولت متمرکز سراسری درش ایجاد میشه بعد از فروپاشی دولت ساسانی. ما ملوک الطوایفی داریم بیشتر، یعنی هیچ وقت تو کل این دوره کل این منطقه در دست یه دولت نبوده، همیشه این تیکش یه جا بوده، این تیکش دست یکی دیگه بوده، تیکش دست جریان دیگه بود. از دوره سلجوقیانه که مقدمات این کار فراهم میشه، دوره صفویه واقعا میشه گفت مستقر میشه، دوباره وحش تولید آسیایی احیا میشه. ما بخوایم تاریخی نگاه کنیم، در واقع یکی وجه تولید آسیایی به اون معنی به اصطلاح کلاسیک کلمه، ما یکی در دوره هخامنشی داریم، یکی در دوره ساسانیان داریم، یکی هم در دوران صفوی. و وجه تولید آسیایی هم حالا بحث سرش زیاده، منم اینجا وقت نیست اونچنان بخوام برم سر این مبحث، ولی فقط یه اشاره بکنم به نکته اصلیش. نکته اصلی وجه تولید آسیایی به نظر من اینه که برخلاف تئوری انگلز که میگه دولت با پیدایش طبقات شکل میگیره، این درست نیست، این حرف مارکس نیست، این حرف هم انگلز بعد از مارکس زده در منشأ دولت، خانواده دولت، درست نیست، به خاطر اینکه دولت‌های اولیه بشری به دو دلیل شکل گرفتن، فقط طبقات نیست، یکیش هم خدمات عمومیه. مثلا میگم یه قومی، یه ایلی زیر خطر حمله و یورش مثلا اطرافیان بوده، صرفا به خاطر حفاظت از خودش، به خاطر حراست از خودش دولت تشکیل داده، یعنی مرکزی تشکیل داده، قدرت مرکزی تشکیل داده که سازمان بده این دفاع رو از خودش. این یه نوع خدمات عمومی اسمشو میشه گذاشت. این الزاماً درسته اون جامعه بالاخره یه طبقه حاکمه ای داره، ولی الزاماً برای دفاع از طبقه حاکمه نیست، برای دفاع از اون قومه، از اون ایله، از اون جامعه است. بنابراین میتونه یه جاهایی دولت شکل بگیره به خاطر منافع عمومی، به خاطر خدمات عمومی، به خاطر اجرای یه سری خدمات عمومی قبل از اینکه جامعه به طبقات تقسیم شده باشه. وجه تولید آسیایی ریشهش اینجاست، ریشه اصلی وجه تولید آسیایی از نظر مارکس اینجاست. یعنی یه جاهایی که جامعه به یه دلایلی، حالا این دلایل میتونن متفاوت باشن، اوائل گفته میشد مسئله آب، ولی در خیلی جای دیگه بعدها که مارکس موقعی که گرون ریسر رو مینوشت رفت نشست تحقیق کرد، ده ها دلیل دیگه هم پیدا شد. مثلا آستکا خیلی فرق داره مسئله آب، مثلا کمبود آب وجود نداشت، مسئله یه چیز دیگه بود. یعنی خیلی جاها دلایل چیز دیگه است، ولی خب یکی از دلایلش مثلا در یک کشورهایی مثل ایران یا چین یا هندوستان
این بود که قبل از که شما بخواید مالکیت بزرگ ارزی داشته باشی، باید مسئله آب رو تأمین میکردی. یعنی یه جایی که خشکسالیه خب آب نداشته باشه، مالکیت بزرگ زمین به مفتم نمیازی. چرا اصلا یه کسی باید علاقمند بشه بره مالک زمین بشه؟ یعنی مالکیت زمین معنی نداره ما که نتونی آبش بدی. یا یه جایی که آب هست منتها سیل میاد، هر مثلا 6 ماه یه بار سیل میاد همه چی رو میبره. خب اگر تو نتونی جلوی این سیلا رو بگیری، مالکیت زمین چه فایده ای داره؟ یعنی یه جایی آب هست ولی یه جاهایی هست که به درد این اراضی نمیخورن، بعد آب از اون جاها بکشونی، کانال بزنی بکشونی بیاری تا اینجا برسونی به زمینا. بنابراین خدمات عمومی لازمه قبل از اینکه مسئله مالکیت مطرح بشه. چون قبل از اینکه مسئله مالکیت مطرح بشه یه سازماندهی اجتماعی لازمه که این خدمات عمومی رو انجام بده، خود این سازماندهی اجتماعی تبدیل میشه به دولت. در یه شرایطی تبدیل میشه به قدرت، تبدیل میشه به دولت متمرکز و به اصطلاح خیلی مقتدر. یعنی همونایی که اول بر اساس خدمات عمومی بوده حالا میشن قدرت حاکم. یعنی هنوز باز مالکیت خصوصی شکل نگرفته. مالکیت خصوصی تاکید کنم منظورم اراضی بزرگه، مالکیت هم خونت و نمیدونم یه تیکه زمین پشت در حیات ده، اینا منظورم نیست. مالکیت تولیدی در اراضی بزرگ، این مالکیت هنوز شکل نگرفته، دولت شکل میگه. خب این به اصطلاح اون رمز به اصطلاح بچه تولید آسیاییه. یعنی دولت شکل میگیره، میتونه خیلی هم دولت قوی باشه قبل از اینکه حتی جامعه به طبقات تقسیم شده باشه. خب اگر این پدیده رخ بده بعد چی میشه؟ بعد خب خود این دولت میشه طبقه حاکمه. خود این دولت حالا محصول اضافه رو استثمار میکنه، خود این دولت حالا شروع میکنه مالیات گرفتن از همه تولید کنندگان به صورت خراج، به صورت سهم دولت، سهم خدمات عمومی. برای اینکه من بتونم این خدمات رو انجام بدم باید پول بدین دیگه، بعد محصول اضافتون رو به من هم بدین. یعنی خود دولت میشه یه جمع‌آوری کننده محصول اضافه از تولید کنندگان. عملا یعنی خود دولت میشه طبقه حاکمه. حالا این به جیب یه فرد و یه شخص نمیره، به جیب یه عده‌ای میره. یعنی یا یه سری اشرافن، خانواده‌های سلطنتی‌ان، یا سران مثلا نظامی‌ان، یا کشیشان بزرگن، دستگاه مذهبیه. یعنی این دم و دستگاهی که به تدریج بر دوره دولت شکل میگیره، این محصول اضافه رو عملا به صورت مالیات، به صورت خراج، به صورت باج، باجی که همه تولید کنندگان باید بدن، میگیره و خودشون بالا نگه میداره. هی فربهتر و فربهتر و فربهتر هم میشه. میبینیم مثلا یه دولت هخامنشی که شکل میگیره اصلا قابل مقایسه نیست از نظر عظمت با مثلا شهر دولت های یونان اون موقع. خیلی متمرکزتر و نیرومندتر و گستری. به همین دلیل خیلی راحت میبینید در از مثلا 200 سال نصف دنیای اون موقع رو میتونی همچین دولتی بگیره، به قدری متمرکز و قدرتمنده. از این زاویه دولت آسیایی در واقع به یه شکلی خودش عملا تو طول تاریخ که نگاه کنین مانع پیدایش طبقات مستقل میشه. یعنی خود دولت جلوگیری میکنه که از یه سری طبقات مستقل مثلا اشراف به عنوان طبقه مستقل شکل بگیرن، خارج از این دولت قدرتی داشته باشن، یا زمینداران شکل بگیرن که یه قدرتی باشن خارج از قدرتی که این دولت بهشون میتونه بده. یعنی جلوی رشد و پیدایش طبقات حاکمه رو میگیره. در واقع طبقات حاکمه فقط اونایی هن که منصبی دارن در این دولت. اگر منصبی در این دولت نداری، جایی در مقامی در این دولت نداری، کاری هم نیستی به عنوان طبقات حاکم. طبقات هستن و به هر حال همیشه یه سری تاجر پیدا میشن که از بغداد مثلا فلان جنس رو میارن اینجا، از اینجا میبرن فلان اینجا.
یه عده پیدا میشن که مثلا حالا یه تیکه زمین کوچیکی یه جایی دارن، یه عده پیدا میشن که خود شاه مثلا بهشون گفته آقا برو مثلا زمینای مثلا دور شیراز مال شما، برو همه خراجش مال تو به خاطر خدماتی که کردی. هستن طبقات لایه بر اساس موقعیتشون تو تولید جایگاه های متفاوتی دارن، ولی ناچیزن در مقایسه با دولت، در مقایسه با قدرت دولتی اینا ناچیزن. خود دولت میتونه یه دولت بعدی بیاد بزنه تو سر همش، همه اونایی که مثلا سه نسل مثلا این زمین ها دستشون بوده، سلسله بعدی میاد همه اونا رو میگیره ازشون و آوارشون میکنه، یعنی پایدار نیست. به همین خاطر طبقات شکل نمیگیرن، طبقات. و ما میدونیم، ببینین از یه لحاظی جنگ بین طبقات، مبارزه بین طبقات یکی از عواملی است که دموکراسی رو میاره دیگه. حقوق دموکراتیک رو تو چرا میخوای؟ مگه علیه طبقه میجنگی ازش حقوق میخوای دیگه؟ حقوق دموکراتیک خودش محصول جنگ طبقاتیه. همینجوری کسی برای حقوق دموکراتیک نمیجنگه مگه اینکه جنگ طبقاتی به طلبه. به همین دلیل ما مبارزه برای دموکراتیزه کردن رو در جوامع آسیایی خیلی کم میبینیم. حتی سرمایه‌داری هم رشد کنه، حتی تجارت هم رشد کنه. در این دوره صفویه در این موقعیت خیلی ویژه‌ای یه دفعه قرار میگیره، به این معنا که اون موقع تجارت ابریشم خام برای اروپا یه به اصطلاح قلم مهمی بوده توی عوامل تجارت خارجی. یعنی یه دفعه تولید پارچه ابریشم تو اروپا خیلی رفته بالا، ابریشم خام رو از آسیا وارد میکردن و تولید میکردن و با طلا هم پولیشو میدادن، با طلا و نقره هم پولیشو میدادن. دولت صفویه یکی از بزرگترین صادرکننده های ابریشم خام بوده اون موقع در اروپا، و حدس زده میشه معادل فرض کنین اقلام امروزه بخوایم حساب کنیم، مثلا برای یه جایی مثل ایران از نظر مقایسه با آسیا میشد خرید، حالا با آسیا میشد خرید، میشه کرد یه نوع مقایسه پول اون موقع رو با پول این موقع، البته تقریبیه ولی برای یه جوری میشه مقایسه کرد. یه چیزی حدود سالی 10 بیلیون دلار امروزه داشته از سال از تجارت معادل، یعنی الان این کار رو میکرد داشت 10 بیلیون دلار فقط از تجارت ابریشم خام میگیره. و شما میدونید دولت صفویه با این پولی که از ابریشم خام میگیره خیلی کار رو میکنه دیگه، این همه ساختمان ها، این همه راهکشی ها، این همه مساجدی که اینا ساختن، خیلی کارهایی که اینا کردن دوره صفویه. منبع عمده درآمدش برای این مخارج تجارت خارجی و این تجارت ابریشم. خب این اولین جایی است که ما ارتباط برقرار می‌کنیم با سرمایه غربی، به اصطلاح با اون چیزی که بعد میشه امپریالیسم. درست، سرمایه‌داری هلندی میاد، پرتغالی میاد، همه اینا میان و میرن، ولی سرمایه انگلیسی عاقبت میاد و کل این تجارت ابریشم ایرانو میگیره دستش. چجوری میگیره؟ اونم اینه که قرن 15 و 16 به تدریج راه‌های دریایی کشف شدن، دماغه امید و دور زدن، میتونن برن از آفریقای جنوبی دور بزنن بیان تا آسیا. آمریکا کشف شده به اصطلاح، میتونن با کشتی برن آمریکا و بیان. یه دفعه حجم تجارت جهانی میره خیلی بالا و این تجارت جهانی هم میفته عمدتا دست اون 4 تا 5 تا کشور اروپای شمالی و غربی که کشتی سازای خوبی هست، نقدن صنعت کشتی سازیشون خیلی پیشرفت کرده دیگه، به خاطر که دقیقا خودشون یه منطقه ای هستن تو اروپا که مجبورن دائم کشتی رانی کنن، مثل پرتغال، اسپانیا، هلند، انگلستان، بریتانیا. به این معنا راه‌های دریایی از نظر تجارت جهانی، حجم عمده تجارت جهانی میفته دست این کسایی که از طریق راه‌های دریایی تجارت میکنند. راه‌های زمینی پرخطره، بعد از 10 تا کشور رد شی به هر کدوم یه مالیاتی بدی، پرخرجه و
بنابراین اون کسی که بتونه بیاد کشتی بره از چین، از هندوستان ابریشم خام بار بزنه ببره یه راست تا مثلا لندن، اونجا بعد بفروشه به کشورهای دیگه، خب خیلی سودآورتره دیگه تا اینکه شما بار شطور بکنی بخوای مثلا ابریشم خام رو از اینجا برسونی مثلا به دمشق، از دمشق برسونی به فلان، از فلان برسونی به بهمن. یعنی به سرعت به صدا تجار انگلیسی ایست ایندیا کمپانی، این کمپانی هند شرقی که معروف میشه، در واقع دولت میگیره، دولت انگلیس رو میگیره دست خودش، از اینجا میاد. تجارتی که اینا میتونن بکنن با آسیا، نه فقط حالا ابریشم خام، با چین و ادویجات، ظروف، لوازم فلزی، به صدا خیلی هندوستان و چین اون موقع لوازم فلزی داشتن که هنوز تو اروپا اینا نمیتونستن تولید کنن، ظروف شیشه‌ای، چینیالات به اصطلاح، اینا همه آسیا تا یه اندازه خیلی پیشرفته تر هم بوده اون موقع از اروپا. تجارت اینها میفته دست این کمپانی های بزرگ تجاری اروپایی و خب این به اصطلاح ماجرای به اصطلاح تجارت ابریشم افتادنش دست انگلیس در واقع تباهی به بار میاره دیگه. دولت صفوی رو در واقع از درون خیلی ضعیف میکنه دیگه، خیلی از این پولا رو نمیتونن بدن، این لفت و لیسا رو نمیتونن بدن. و یکی از خصوصیات وجه تولید آسیایی هم همیشه همینه دیگه، بعد یه مدتی از درون میپاشه، بخواهی که نمیتونه رشد کنه دیگه، مالیات ها رو میگیره میخوری، یه خونه میسازی، یه بنا میسازی، از این کارا میکنی، ولی نمیتونی رشد تو اقتصاد رشدی بدی دیگه، چون اقتصاد طبیعی هنوز جایی نداره برای این رشد. بنابراین این یه خودش یه نوع فساد درونی همیشه در داخل وجه تولید آسیایی ایجاد بود، از درون از هم میپاشی. این شاهزاده علیه اون شاهزاده توتر میچینه، اون افسر ارتش علیه این شاهزاده توتر میچینه، عاقبت این وسط این توطئه و دعوا هم همیشه ایلی هست اون کنار دروازه وایستاده میخواد بیاد و بریز و بگیره، اون میریز و میگیره. یعنی دولت صفوی از هم میپاش. بنابراین ما موقع از ایران صحبت میکنیم، ایرانیست که از وجه تولید آسیایی آمده و فرو پاشید. این فرو پاشی وجه تولید آسیایی کل طبقات حاکمی که شما امروزه در ایران میبینین ریشه شون برمیگرده به این فروپاشی وجه تولید آسیایی. دولت آسیایی اصلا میپاشه. چه اتفاقی میفته؟ اون یارو که مالیات مثلا در شیراز مسئول جمع‌آوری مالیات ها بود، حالا میره دست به یکی میکنه مثلا با 4 محلی، آخوند محلو میره 4 مثلا قدرتمند محلی، میگه از این زمین ها مال منه، زمین ها دیگه اصلا مالیات به کسی نباید، مالیات خودش صاحب میشه. خیلی از این انگلیسی ها مثلا، انگلیس ها نقدن اون موقع اومدن تو جنوب، ناوگان هم آوردن وسط خلیج فارس، اینا نقدن ناوگانشون هم اونجا گذاشتن، کشتی های نظامی اونجا دارن، هر وقت هم بخوان میان به سواحل حمله میکنن، سرباز میفرستن. اینا مثلا میان چیکار میکنن؟ به یه سری از عوامل محلی میگه آقا بی خود پول نفرست مرکز، من پشتیبانتم، من هواتو دارم، خودت صاحب شو. یعنی روابط با غرب هم، روابط با سرمایه تجاری و پولی هم باعث میشه که یه لایه طبقه حاکمه شکل بگیره مستقل از دولت، عناصری که خودشون صاحب قدرتی هستن و میتونن در مقابل دولت بایستن. این از هم پاشیش باعث پیدایش اینا میشه. سه، آخوندا اون موقع خب زمین های وقفی زندگی میکردن، دولت صفوی یک سری از زمین های دولتی رو داده به صلاح سلسله مراتب شیعه برای اینکه از درآمد این به صلاح سلسله مراتب شیعه رو نگه دارن، این مدارسشون، این مسجداشون، این چیزها رو بتونن خرجش رو تأمین کنن. به اینا میگفتن زمین های وقفی، به اصطلاح اندامنت به زبون انگلیسی. این زمین ها مال آخوندا نبوده، مال دولت بوده.
بعد از فروپاشی صفوی آخونده هم این زمین ها رو صاحب میشه، میگه این زمین های وقفی اصلا مال ماست. خیلی جاها موفق نمیشن، خیلی جاها موفق میشن، این زمین ها رو میگیره. یعنی این اولین شکلی است که به نظر من شما میبینید که در دوران صفویه ما شاهد پیدایش یه لایه های که بعدها میشن طبقات حاکم، از دل اینا بیرون میاد میشیم، تاریخچهشون برمیگرد بینید از همپاشی دولت صفوی. مثلا تو دوره صفوی ما تاجرای بزرگ خیلی داشتیم، چون میگم تجارت خود ابریشم خودش یه تجارت عظیمی بود، ولی این تنها تجارت نبود، تجارت شیشه بود و ایران تازه اون موقع پارچه ابریشم هم تولید میکرد و به خارج صادر میکرد. همون موقع دوره صفویه ما حتی مانوفاکتور داشتیم، مانوفاکتورهای تولید شیشه آلات و پارچه ابریشم. ما تاجر مستقل پیدا شده بود در دوره به اصطلاح حتی صفویه، تعدادشون کم بود و حتی همین رشد مناسبات تجاری باعث شده بود که لایه تجاری مستقل هم شکل بگیره در به خصوص بازار داخلی، و میدیدی این لایه ها در حال شکلی. حالا با این فروپاشی خب همه اینا پیدا میشن دیگه، تاجر پیدا میشه، زمیندار پیدا میشه، لایه های طبقه بورژوا مثلا عناصرش شروع میکنه شکلی. ولی خب دولت صفوی از هم میپاشه، در ضمن خرابیه دیگه، چون این تمرکزی که اون قدرت اقتصادی رو میده، خود مناطق کشاورزی از هم میپاشن، قنات ها رو باید آب لایروبی کنی، باید به صلاح مسئله آب رو هنوز حل کنی، مسئله آب همیشه اونجا بوده، باید کانال کشی ها رو بکنی، سد سازی ها رو نکنی خرابی به بار میاد. اینا چیزایی بود که تو دوره به صلاح سلطه اعراب همه از هم پاشیدن، دوره سلجوقی ها در واقع احیا شدن، بخشای دوره صفوی تکمیل شدن، اینا همه از هم میپاش، برای اقتصاد داغون میشه و خراب میشه. ایران هرج و مرج به عبارت دیگه، یه 200 سالی، 150 سالی. حالا توی این 150 سال مثلا شمال افشاریه میان، ایل افشاریه میان و میگیرن و مناطقی رو میگیرن، حتی هندوستان رو تصرف میکنن و داستاناشو شما میدونید. ایل زندیه میاد مرکز رو میگیره، شیراز رو میگیره و خلاصه داستانای اونم میدونید. یعنی این چیزا پیدا میشن، هستن. بعض در آذربایجان یه سری حکومت‌های ضعیف‌تر و کوچیک‌تر محلی شروع میکنن شکل، حالت ملوک الطوایفی. عملا هر وقت وجه تولید آسیایی از هم میپاشید، شما یه حالت ملوک الطوایفی رو داشت. بنابراین این پدیده از همپاشی به اصطلاح دولت صفوی یه دوره‌ای ما مواجهیم با این پدید، تا اینکه قاجار میاد. بالاخره قاجار دوباره میاد همون کار صفوی رو احیا، یعنی دولت رو متمرکز میکنه، دولت متمرکز به ایل افشار و ایل زندیه غالب میاد و خلاصه ایران رو میگیره و دوباره حکومت مرکزی میسازه. ولی این بار حالا دیگه سرمایه داری شکل گرفته، یعنی وجه تولید سرمایه داری نقدان غالب شده تو اروپا، و این دولت آسیایی هم که شکل میده دیگه اون دولت آسیایی صفوی نیست، باز دولت قاجار، عمده زمینا دست دولت قاجار، ولی نقدن تو زمیندار بزرگ داری، نقدن تو تاجر بزرگ داری، نقدن طبقات حاکمه عناصر شکل گرفتن دیگه، مثل سابق نیست. دولت قاجار تازه باید با اینا هم بسازه، با اینا هم همکاری، به اینا هم اتکا کنه. یعنی یه دولتیست کپی کرده خودشو، عین همون وجه تولید آسیایی دولت آسیایی ساخته، استبداد آسیایی ساخته، ولی خیلی ضعیفتر. در ضمن مالیاتی هم که داره میگیره، محصول اضافه هم که داره از جامعه میگیره، خیلی کاهش پیدا کرده. من حالا هم رفتی وارد دنیایی که دنیای پوله، پول همش لازم داری،
درنچه دولت قاجار چی کار میکنه؟ شروع میکنه خودش فروختن، خودش این خصوصی سازی که در دوره نولیبرالیسم به اصطلاح اینطور مد شده، مبتکرش میشه گفت دولت قاجاره. هر چی که زیر دست دولت بوده اینا میفروشن، من جمله زمینا، من جمله زمینای وقفی. خیلی جا زمینای وقفی که هنوز آخونده نتونستن بگیرن، این یه پولی ازشون میگیره میده بهشون برای اینکه منابع مالی دولت رو بتونن افزایش بدن. خیلی جاها برای اینکه بتونن مثلا به فلان مثلا ناصرالدین شاه بتونه بره سفر فرانسه، مثلا 3-4 تا از انحصارات دولتی رو میفروشن برای اینکه پول جمع کنن که آقا بتونه بره سفر. یعنی برای عنوان منبع درآمد خود دولت آسیایی شروع میکنه تیشه به ریشه خودش زدن، هی به صلاح اون جایی رو که از طریقش به صلاح این محصول اضافه رو میتونسته بگیره رو در واقع دادن به مالکین خصوصی. حالا همون لایه‌ای که تا دیروز بوروکرات دولتی بود، بعد شد زمیندار، بعد میشه تاجر، بعد میشه سیاستمدار، همه اینا همونن. یعنی اینجوری نیست که ما یه لایه‌های مختلف طبقاتی تو اقتصاد شکل میگیرن، یکی میره این ور تاجر میشه، یکی میره اون ور کشاورز میشه، یکی میره این ور مثلا صنعتکار میشه، نیست. همون آدمایی که قدرتشون از دستگاه دولت آسیایی گرفتن، میگم همون آدم ها، حالا 300 سال فاصله است این دوره، البته منظورم یعنی همون تیپن، حالا نسل بعدی همون آدم ها. برای اینا انباشت میکنن دیگه پولا، حالا مالک خصوصی ارث میره به فرزندا دیگه. این لایه شروع که شکل گرفتن، این لایه مستقل، ولی اونی که تاجره همونی که زمین داره، همونی که آخونده. یعنی بین آخوند، بین تاجر، بین زمیندار فرق ماهوی نیست، هر کدوم میتونن لباس عوض کنن اون یکی بشن، و چه بسا اغلبشون هر ستا کار رو میکنن. یارو هم زمینداره، هم تجارت میکنه، هم مثلا مذهبی هم هست. یکی از مثلا رهبران مثلا امت هم هست. بنابراین این پدیده‌ای که ما در دوره قاجاریه می‌بینیم شکل می‌گیریم، خیلی پدیده جالبی که اتفاقا تو بحث قبلی من گفتم، یکی از تنها کسانی که اهمیت این رو فهمیده و نشسته بررسی کرده سلطانزاده است. سلطانزاده است که میگه آقا این طبقه حاکم ایران یه لامپ ارتجاییه، یعنی یه انبوه ارتجاییه، یه تیکه گوشت یک پارچه ارتجاییه، یه بدنه کاملا ارتجایی، هیچ لایه‌ای توش نیست که حالا فکر کنی فکر دموکراسی، فکر لغو امتیازات فئودالی، فکر به صورت اصلا این تیپ چیزاست. با اینکه واقعا مال و منال داره، تبدیل شده به طبقه حاکم، می هستن کسایی که مثلا نصف نمیدونم مثلا فلان شهر خراسان مال آقاست، مثلا 2/3 مثلا نمیدونم تمام دهات اطراف شیراز مال فلان کسکی، یعنی زمیندارای بزرگ. و جالب اغلبشون هم غایب، یعنی اغلبشون هم بوروکرات دولتی بوده قبلا، حالا تو تهران نشسته، حالا تو پایتخت نشسته، ولی زمیندار مثلا در شیراز، کلی اراضی داره در خراسان. اینا این پدیده ای هستن، این پدیده انتقالی، این پدیده ای از فروپاشی سرمایه دولت آسیایی ما پیدایش طبقات حاکم جدید رو میبینیم. این دوره انتقالیه، یعنی جامعه در ارتباط با روابط سرمایه‌داری جهانی قرار گرفته، از درون به صورت تضعیف شده، از هم پاشیده، این لایه ها شکل گرفتن. این لایه ها به خاطر این گسترش روابط پولی تو این جامعه، نه اینکه این به اصطلاح لایه ها معرف به اصطلاح چی میگن معرف فئودالیسم باشن.
این پدیده ای که ایران شناسان از ایران شناسان روسی هم ما این رو گرفتیم و چپ ایران به اصطلاح متفکرینی که در ایران ما هم بودن راجع به این چیزا فکر کردن، همین مدل به اصطلاح مارکسیزم روسی رو برداشتن و کپی کردن و به اصطلاح باهاش خواستن ایران رو تحلیل کنن، همشون بنابراین به اینجا میرسن که بله ایران فئودالیسم شده. در ایران فئودالیسم، نه این اصلا هیچ ربطی به فئودالیسم نداره، کوچکترین شباهتی به فئودالیسم نداره. این یه جامعه انتقالی است بین وجه تولید آسیایی و وجه تولید سرمایه داری، و این انتقال هم کی داره حل میده؟ سرمایه خارجی، نه سرمایه داخلی. یعنی نیروی محرکش روابط با سرمایه داری جهانیه، نه سرمایه داری داخلی. سرمایه داخلی داخلی نقدن، اصلا از بد و پیدایشش نوکر این سرمایه خارجی، با ارتباط با این سرمایه خارجی که لازم میتونه تجارت بکنه، در ارتباط با این قدرت خارجی که تازه میتونه قدرت خودش از دولت آسیایی به اصطلاح بیشتر بکنه، نذاره اونا نابودش کنن. یعنی این لایه‌های در هم تنیده طبقه حاکمه که هم تاجره، هم زمینداره، هم به اصطلاح آیت اللهه، این طبقه حاکمه که دور قاجار شکل میگیره، از همون ابتداش هم نوکر سرمایه‌داری خارجی، یعنی بدون استثناء. تک و توکی ممکنه پیدا بشن این وسط، حالا به یه دلایلی، اونم عمدتا به خاطر میبالای چیزای خوندن، می مثلا روشنفکرا، یه کسایی مثلا رفرمیست میخواد دولت رو رفرم کنه مثل امیر کبیر، یه کسایی پیدا شدن تو این وسط که بخوان از این بیان بالاتر و برن به طرف مثلا دولت مدرن، ولی واقعیتش این ناچیز بودن، اصلا نیروی نبودن. این سلایه که در هم تنیدن و از دل وجه تولید آسیایی اومدن بیرون و خودشون رو مرتبط کردن با سرمایه‌داری جهانی، اینا طبقه حاکمن، اینا همه چی دست ایناست و اینا از همون اول وابستان، همه هم تماما از بدون استثناء ارتجایی و تا به امروزش هم ارتجایی. یعنی هیچ پدیده پیشرفته‌ای از دل این بورژوازی نیامده بیرون. اون چیزی هم که می انقلاب مشروطه هم خورده بورژوازی شهریه، اونجایی که میفته دست بورژوازی ها شکست میخوره، عاقبت هم حاجرا میان شکستش میدن انقلاب مشروطه رو. اوائلش که دست خورده بورژوازی شهری بوده رادیکال بوده، خود انقلاب مشروطه هم که ما به غلط فکر میکنیم انقلاب بورژوا دموکراتیک بوده، نه، انقلاب ضد وجه تولید آسیایی، ضد استبداد آسیایی، و تنها نیرویی که اون موقع تونسته این انقلاب رو جلو ببره نیروی عمده خورده بورژوازی شهریه، چون حتی انقلاب ارضی هم به اون معنا هنوز مطرح نبوده، بودا شورش های دهقانی، ولی آنچنان پدیده مهمی نبوده در اون دوره انقلابات ارضی، شورش های دهقانی بر انقلابات ارضی. به همین معنا انقلاب مشروطه هم در واقع باید از این زاویه دید، از این چشم دید. اصلا کجای دنیا شما دیدید یه انقلاب بورژوا دموکراتیک مثلا شعارش باشه قانون، امنیت، آزادی؟ یعنی خود همین مفهوم امنیت ها، این مفهوم امنیت یه مفهوم خیلی ویژه به اصطلاح وجه تولید آسیایی دیگه، چون همه جامعه، همه این عناصری هن در مقابل دولت، هیچ کیمی هیچ حقوقی نداره، دولت هر بلایی که دلش بخواد میتونه سر تو عنصر بیاره، هیچ حساب کتابی هم نیست، به هیچ کمیش حساب کتاب، خودش امشب پا میشه فردا قانون عوض میکنه، پس فردا این یکیش به صلاح مقبوض واقع میشه، اون یکی میاد اصلا همه چی رو عوض میکنه. یعنی این خود شعارهای انقلاب مشروطه هم به نظر من دقیقا نشون میده چجوری این به صلاح انقلاب در واقع انقلابی بود ضد وجه تولید آسیایی، نه ضد فئودال. به هر حال میخوام اینو بگم چون میخوام به این نتیجه برسم
که شما روی رشد قانون ناموزون و مرکب که شما امروزه به یه جا رسیدی، شما به دولت ایران نگاه کنه الان میشینن رفقا تحلیل میکنن فلان بحبات این نمیدونم بر اساس اسلام مثلا باید فلان کار را بکنن، نه بر اساس بهمان نه، این همون وجه تولید آسیاییه که دولتش مونده هنوز، شکل دولتیش رو دقیقا تونسته هنوز حفظ کنه. یعنی سرمایه داری با ورود سرمایه داری به ایران، ما نه تنها به اصطلاح دولت مدرن نتونستیم بسازیم، بلکه تو وجه تولید آسیایی رو تقویت کردیم. یعنی وجه تولید هم نه به معنی وجه تولید در اقتصاد، به معنی اون دولت سیاسی که میتونه یه همچین وجه تولیدی رو به چرخونه. دولت سیاسی ما به صفویه خیلی نزدیکتره تا به یه دولت مثلا اروپایی قرن 17 یا 18. واقعا شما دقت کنید، دولت کامل اختیار، همه چی مال هر کیم حالا هست این وسط، همه این آقازاده ها، حتی همه این پاسدارانی که این همه پول و پله به آب زدن، هر کدومشون فردا میتونن مغزوب بشن، هر کدومشون فردا میتونن کنار گذاشته بشن. پایدار نیست حتی این مالکیت خصوصی که همین امروزه وجود داره در ایران. طبقه بورژوا در واقع پوفیوزه، هیچ کار است. آقای خامنه ای نخواد، طبقه بورژوازی فردا فوت هواست. یعنی چی؟ یعنی این رشد ناموزون و مرکبه ما باعث چی شده؟ باعث این شده که از یه طرف روابط سرمایه‌داری بیاد، ولی از طرف دیگه شکل آسیایی بسیار استبدادی بسیار وحشتناک حکومتی هنوز نه تنها حفظ بشه بلکه قوی تر هم بشه. حالا دیگه فقط این شاه عباس نیست، حالا شاه عباس با موشک، حالا شاه عباس می با توپ و تانک و می با دلار و با منابع نفتی و با می با عظمتی که اصلا خب شاه عباس در خوابش هم نمیتونست ببینه. خب این چطوری شده؟ یعنی همین رشد سرمایه‌داری در ایران رو باید اینجوری ببینیم دیگه. اومده بنابراین چیکار کرده؟ رفتن ایران به طرف سرمایه‌داری در دوره صفویه چیکار کرده؟ تمام پروسه های انباشت اولیه تو خود ایران رو از بین برده. گفتم تو همون دوره صفویه کارگاه های مانوفاکتور داشت شکل میگیره، داشتیم نقدن چندین کارگاه تولید ابریشم، پارچه ابریشم و تولید شیشه. حالا نقدن در تجارت داخلی به صدا تاجرهای کوچیک دارن شکل میگیرن و این تاجرهای کوچیک به صدا خودش یه منبعی برای به صدا پیدایی اینان که بورژا میزن دیگه، اینا بورژوازی از زاد و ولد تو اینا بالاخره بیرون میاد. طبقه خرد بورژوای به صدا مرکز تولید بورژواست دیگه، به همین دلیل اینم هم نداریم. اینو چیکار میکنن؟ از بین میبرن. محصولات خارجی میاد، حالا ظروف، پارچه، همه این چیزا یا خارج وارد میشه، چه احتیاج هست من برم این همه خرجش هم خیلی کمتره. شما پارچه کتونی که بخوای ایران به بافی خرجش خیلی بیشتره تا پارچه کتونی که الان انگلستان در منچستر داره با کارخونه صنعتی تولید میکنه و میاره میفروشه. همه این مخارج سفر هم بذاری باز خیلی ارزون تر از تو در میاد و عملا میذارن جلو پروسه انباشت اولیه رو میگیرن در ایران. پروسه انباشت اولیه یه جنبش اینه که عده پولدار میشن، یه جنبش اینه که عده از وسایل تولید کنده میشن. اون جنبه که عده پولدار میشن به هر حال اینجا یه پدیده ایست که هست، یه عده پولدار شدن، یعنی سرمایه هست در دست یه عده ای، دارن اونقدر پول اگه بخواد مثلا بشه صنعتکار، بشه سرمایه دار. ولی
چرا بره دنبال این کار؟ چون یه جنبه از سرمایه به صلاح انباشت اولیه اینه که مثلا 10 تا کفاش هن. این یکی از این کفاش ها میره مثلا مانوفاکترین را میندازه، رقابت از بقیه اونا جلو میزنه، اینا را میبره میکنه تو کارگاه خودش براش اون کار کنن. بعد ماشینالات هم میاره، تولید کفش رو مثلا صنعتی هم میکنه. این پروسه رو دیگه نمیبینی در ایران. یعنی پروسه شکل‌گیری لایه‌های بورژوایی از دل به اصطلاح این انباشت اولیه واقعا متوقف میشه و از بین میره. و این رو در دوره قاجار ما خوب میبینیم دیگه. یعنی استعمار انگلیسی، اون موقع هم فرانسه، هم میگم فرانسه، روسیه هم در شمال، چون تجارت ایران قبل از انگلیس بیشتر با روسیه بود دیگه. روسیه مثلا رابطه قالب تجاری رو با ایران داشت. انگلیس به تدریج در رقابت با اونا حجم بزرگتر تجارت داخلی رو میگیره دست خود انگلیس، تا اینکه مثلا ما برسیم به اواخر قاجار سهم انگلیس خیلی بیشتره تا سهم روسیه. و به هر حال این ماجرای رقابت بین انگلیس و روسیه از طرف دیگه باعث میشه که اینا مستعمره هم نکنن. دیدید این ناسیونالیست های ایرانی مثل زمان شاه، ببین ما یکی از تنها کشورهاییم که مستعمره نشه، ما تونستیم مثلا برخلاف مثلا هندوستان که مستعمره شد. هنوز خیلی از ایرانی ها به خودشون میبالن به خاطر اینکه مثلا ما مستعمره نشدیم، ما ببین چه موجوداتی بودیم مستعمره نشدیم. برعکس، شما دو بار مستعمره شدید، شما یه ارباب نداشتید، دو تا ارباب داشتید، هم روسیه هم انگلیس. یعنی چون نمیتونه هیچ کنونش نمیست به تنهایی بگیره، اون یکی نمیذاش، نصف شمالش اون گرفت، نصف جنوبش این گرفت، گفتن اسمش هم نمیگیم مستعمره، ما محله نفوذ ماست، به عنوان محل منطقه نفوذ تقسیم کردن ایران و شمال مال شما، جنوب مال ما، وسطش هم میذاریم حکومت مرکزی به صدا ایران باشه اونجا که همه اعضای کابینه‌شو من و شما تعیین میکنیم. یعنی ایران در واقع دست دو نفر مستعمره شد، نه تنها مستعمره شد، بدترین شکل مستعمره. حداقل هندوستان یه مزایایی برد از این استعمار. می بعدی که انگلیس ها رفتن به هر حال کلی چیزها اونجا ساخته بودن و گذاشته بودن و می طبقه حاکمه هندوستان ازش استفاده کرد، ما امتیاز هم نداشتیم، فقط خراب کردن و چاپیدن و بردن. دولت مرکزی رو هم ضعیف کردن. دولت قاجار شما ببینید بیکفایت تر از این دولت اصلا شما در تاریخ جایی سراغ دارید؟ دیدید خرابی که این دولت قاجار در ایران آورده؟ اصلا افسانه ایست واقعا. سالهای سال میشه سرش قصه و داستان و سریال نوشت. بیکفایت، فاسد، و ایران رو به باد فنا داد. این پدیده حالا یعنی چی؟ یعنی میگی خب پس دولت آسیایی اصلا پاشید دیگه؟ نه، حالا بدبختی از جای دیگه خرمونو میاد میگیره، اونم انقلاب اکتبر. انقلاب اکتبر میشه رقیب روسی رفته، رقیب انگلیسی مونده. انگلیس میگه حالا من کلشو بگیرم دیگه، نمیتونه بگیره چون عملا حالا ما مجلس داریم. حالا خیلی فرق داره با صدر، بالاخره یه مجلس حالا مشروطه قلابی، ولی به هر حال یه مجلسی هست، یه عده نمایندن باید رأی بدن تا مثلا لایحه‌ای که انگلیس پیشنهاد کرده رو تصویب بشه. تصویب نمیکنه. میگه پس چیکار کنیم در مقابل گسترش بولشویسم؟ انگلیس اون موقع تو تمام اینجا ترکیه، ایران دوتا نمونه برجستشن. ما باید یه دولت مرکزی قوی داشته باشیم، و الان دولت قاجار در عرض دو هفته روسا میتونه بیا بگه همشو بگیرن و برن. به فکر این میفتن که دولت قوی مرکزی ایجاد کنن. خب دولت قوی مرکزی تو چجوری میخوای ایجاد کنی؟ میگم طبقه حاکمش یه مش آدم های مرتجع، قبلا خودش بوروکرات دولتی بوده، حالا شده طبقه حاکمه، حالا شده تاجه، حالا شده جزء اشرافیت.
طبقه حاکمی که نداری که به اتکاش به یه دولت متمرکز قوی بسازی. تنها شکلی که میتونی یه دولت متمرکز قوی بسازی یه دولت نظامیه، یه دولت ارتشیه. یه ارتشی رو بیاری اینجا بذاری بگی این دولت، یعنی این کارم با کی میکنن؟ با آقای رضاخان، افسر ارتش قزاق. توی افسرهای اونجا هم خیلی استعدادش بیشتر بوده، میگم آه این کاندیدم، این بشه وزیر دفاع، میکننش وزیر دفاع. برای چی؟ برای اینکه ارتش رو بسازه دیگه. تمام کاری هم که رضاخان کرده و رضاشاه هم که شد دنبالش رو گرفته، ارتش رو ساخته. یعنی یه دولت مدرن بورژوایی، وزارت دادگستری داریم، کلانتری داریم، نمیدونم ثبت احوال داریم، خیلی چیزای مدرن ما رو رضا شاه آورده دیگه، درسته؟ انگلیسا آوردن در واقع. یعنی یه دولت مدرن بورژوا در شکل، با همه اون اجزا و اشکال و عوامل، ولی قلبش ارتش، دولت نظام. به زور اسلحه قدرت رو میتونه حفظ کنه، نه به زور اقتصاد، نه به زور طبقات، ائتلاف های طبقاتی. خود همین دولت رضاشاه چی میشه؟ رضاشاهی که افسر ارتش قزاق بود، بعد از یه مدت میشه بزرگترین زمیندار ایران. انحصار مثلا هتل های مثلا کل شمال دست آقای رضا شاه. آبلی، دوغ آبلی هم یاده بوده دیگه، دوغ آبلی انحصارش دست آقای رضا شاه بود. یعنی یه سری از این چیزهای سرمایه‌داری مدرن و فلان و اینا هم که میارن، در واقع همش کشککه، همش دست خودشونه، دست دولته، دست آقای رضا شاه دولت. یعنی خود این دولت جدید باز در واقع ببینی بر میگرده به همون شکل آسیایی، به کمک انگلیس در واقع دوباره شکل استبداد آسیایی در دولت ما به صلاح احیا میشه. جنگ میشه، اینو میندازن، فرزندشو میارن، محمد رضا شاه میارن، جنبش ملی شدن نفت میشه، کودتا میشه، این دوره حالا امپراتور دنیا شده آمریکا. بعد از جنگ جهانی دوم دیگه انگلیس نیست، آمریکاست. آمریکا اساسا ماهیتش کاملا با انگلیس هم فرق داره، هم اساسا دوران عوض شده. آمریکا علاقه ای نداشت به این که بره یه جور بگیره، مستعمره کنه، فلان کنه، جنسشو به زور بفروشه، مواد خامشو بگه، خودش همه این چیزها رو داره. خیلی کم می بجز نفت که می تازه 1920 این موقع مسئله مهمی میشه، احتیاجی به چیزی نداره، همه مواد خامو داره. بعدم خود انقلاب صنعتی انگلیس به هر حال باعث یه رشد تکنولوژیکی شده تو آمریکا، چون آمریکا هم تو مقیاس بزرگ تولید میکنه دیگه. شما یه کارخونه کوچیک، یه کارخونه عظیم میذاری، محصولی که میتونی بفروشی انقدر زیاده، میتونی خیلی تکنولوژی های پرخرجتری رو هم استفاده کنید، یعنی پول بیشتری بذاری سر تکنولوژی که باروری کارت ببری بالا و برای بازار عظیم تولید کنی. ما میرسیم به جنگ جهانی دوم، از لحاظ تکنولوژیک آمریکا خیلی جلوتر از اروپاست، آمریکا از انگلیس خیلی جلوتره، از لحاظ صنعتی، از لحاظ تکنولوژی. و توی خود جنگ هم که این تکنولوژی رشد متنابهی میکنه، آلمان و آمریکا و حتی انگلیس، رقابتی که دارن سر مسئله جنگ خودش باعث جهش تکنولوژیک میشه. توی این دوره برخلاف انگلیس که نمیخواست کسی بیاد مثلا سرمایه داری مستقلی اونجا شکل بگیره که بخواد با این رقابت کنه، آمریکا نه، آمریکا میگه از همه این کشورها سرمایه داری بشن. یعنی تو دوره اولیه حتی این رابطه با سرمایه داری اروپایی باعث شده بود که این کشورهای عقب افتاده در واقع از لحاظ وجه تولیدی هم عقب افتاده بمونن، یعنی وارد فاز سرمایه داری نشن. حالا وارد فاز سرمایه‌داری میشن. چجوری؟ از طریق شراکت.
شراکت بین بورژوازی بومی و بورژوازی امپریالیستی. مدل چی؟ مونتاژ، فروش کالاهای مصرفی به این کشورها تبدیل میشه به فروش کارخونه تولید این وسایل مصرفی به این کشورها. به جایی که تو محصول برداری بفروشی، کارخونه شو میفروشی بهشون که خودشون تولید کنن. با بورژوازی بومی اونجا هم شریک میشی. این دوره ایست که آقا محمد رضا شاه، اصلاحات ارضی، انقلاب سفید. انقلاب سفید در واقع داره این نقشه رو که اون موقع تو دوره به اصطلاح بعد جنگ جهانی دوم سال دهه 60 معروف شد به مارشال پلن جهان سوم. مارشال پلن اون پلن اقتصادی بود که سرمایه‌داری آمریکایی تو اروپا پیاده کرد، یعنی به سرمایه‌داری اروپایی رو که بعد جنگ خیلی لطمه دیده بود دوباره احیا کرد با کمک با کمک آمریکا. حالا تو کشورهای دنیای سوم هم همینطور، به خصوص کشورهایی که حالا یه امکان این کار هم دارن، یعنی منابع مالی دارن که بشه این کار رو کرد، مثل ایران، مثل فیلیپین، مثل برزیل، مثل آرژانتین، مثل اندونزی تا یه اندازی. یه سری از این کشورها که از یه لحاظی آمادگی برای رشد مناسبات سرمایه‌داری رو داشتن، یعنی تولید صنعتی، تولید محصولات مصرفی، این رو بتونه انجام بده. از طرف دیگه هم تو دنیا به خاطر اینکه مسئله تکنولوژی مهم شده، ما می‌بینیم سرمایه همیشه اونجا میره که نرخ سود بالاتر باشه. یه جا نرخ سود توی انحصار مواد خام توی کشور سوم برای فروش تو بازار خود باشه، خب سرمایه میره اونجا. یه جا نرخ سود توی بردن جنس به یه جا باشه، خب میره اونجا. یه جا نرخ سود بیشتر حالا تو چیه؟ تو تولید تکنولوژیه، تو انحصار تکنولوژیه. ما این دوره ایست که اقتصاددونای مارکسیستی، فکر کنم اولین بار روستولسکی این اسم این دوره رو میذاره دوره انقلاب تکنولوژی که مداوم. یعنی دوره ایست که ما یه انقلاب صنعتی اول، دوم، سوم، چهارم، دیگه بعد سوم چهارمش هم یه ذره تقلق دیگه نداریم. چرا؟ چون هر روز داریم. بعد از جنگ جهانی دوم ما عملا یه سیکل دائمی تحولات تکنولوژیک داشتیم. هر شب شما میخوای فردا پامیشی میبینی یه تحولی صورت گرفته. همینجوری هم سرعتش داره شتابان میره، بیشتر و بیشتر میشه. توی همچین دوره‌ای که منبع اصلی سود اضافه بر نرخ متوسط سود در تولید تکنولوژی و انحصار تکنولوژیک و کرایه تکنولوژیک گرفتنه، آمریکا رو چه احتیاجی داره یخچال تولید کنه؟ چه احتیاجی داره این وسایل مصرفی رو اینا رو میگه خودتون تولید کنید، وسایل تولید هم بهتون میدم. چون اتفاقا چون انقدر این شتاب تکنولوژیک زیاد بوده، کل اشباع تولید دیگه به صورت اشباع تولید کالاهای مصرفی نیست، اشباع تولید به صورت اشباع تولید وسایل تولیده. این وسایل تولید رو باید به کی بفروشی؟ به سرمایه دار باید بفروشی دیگه، به آدم معمولی که نمیتونی بفروشی. درش خودت میری سرمایه دار ایجاد میکنی برای که اینا رو بهشون بفروشی. مارشال پلن آمریکایی برای نجات دنیای سوم در واقع این بود، وسایل تولیدی رو که رو دستشون مونده آب کنن به این کشورهای عقب افتاده، خودشون هم بهش وام بدن، پول بدن، بانک جهانی و بانک مثلا صنعتی معدنی بهشون پول بده که بتونن این کار انجام بده، که حالا مونتاژ همون محصول مصرفی رو اونجا بسازن. این میشه دوره محمد رضا شاه. از یه طرف جامعه سرمایه‌داری شده، یعنی روابط سرمایه‌داری دیگه میتونین بگین بعد از اصلاحات ارضی در ایران غالب میشه، چون هدف اصلاحات ارضی هم روشن بود دیگه، دوره کابینه قوام، زمان مصدق، زمان دوره بسا قبل از کودتا، قبل از اینکه مصدق بیاد سر کار، کابینه قوام، بنیاد فورد آورده بودن اونجا، همین مارشال پلن و اونا اون موقع داشتن برای ایران طراحی میکردن. یه به اصطلاح بعد از چندین ماه تحقیقات یه
رساله یه بسیار پیپری دادن بیرون به اسم موبیلیتی آف لیبر این ایران. عنوانش بود حرکت پذیری نیروی کار در ایران، تحرک نیروی کار در ایران. یعنی بحث این بود که ایران، اگه ما بخوایم این کار رو بکنیم، ایران کارگر نداریم. این خیلی مشکل، تو بخوای یه دفعه بیای مثلا 500 نفر اینجا استخدام کنی برای مثلا یه کارخونه مثلا یخچال سازی، نداریم. از کجا بیاریم کارگرا رو؟ کارگر نداریم، کارگر کمه. باید دهاتی دهقانا رو از دهات جدا کنیم، باید دهقانا رو به اصطلاح بیاریم به شهرها. چیکار کنیم؟ اصلاحات ارضی میکنیم. به یه زمین میرسه، چون قبلا زمین ها بر اساس سهمبندی به اصطلاح محصولات بود، روی اینکه تو چه کردی، تو چه اندازه، که هر کسی توی اون ده به هر حال یه سهمی از آخر سال می بود. همه حق نسق نداشتن، همه حق نداشتن به اون به سهم اصلی، یه خورده سهمی هم به خیلی ها می رسید. تو این روابطی که تو روستایی را این روابط از بین بردن، به اونا که حق نسق داشتن زمین دادن، بقیه آواره شهرها شدن، بقیه آزاد شدن به اصطلاح، بقیه شدن نیروی کار آزاد که حالا بیان شهرها برن تو این کارخونه جات. اوائلش هم خب این وضعیت خیلی جالب بود دیگه، کارخونه جات هی رشد میکردن، هی این نیرویی که از ده آزاد شده جذب میکردن، تا اینکه فوری به بنبست میرسه که این نوع رشد سرمایه داریم، اگه چند تا یخچال میتونی تولید کنی، اگه نتونی صادر کنی این محکوم به فناست دیگه، چند تا تلفن اگه میتونی تولید، اگه نتونی اکسپاند کنی، چون اکسپاند نمیتونی بکنی هی بوروکراتیزه میشی، هی بسه اینفیشنتر میشی، هی بسه جنست قلابی تر میشه، هی هم بوروکراتیزه تر و استبدادی تر اون دولته باید بشه که از تو حفاظت کنی. دولت شاه میبینیم، دولت شاه شده این دولت مغول. تویول مثلا تولید یخچال مال شما، چون خدمت کردی مثلا به اشرف. تولید مثلا تلفن مثلا به شما، چون شما به ساواک مثلا کمک کردی. یعنی این که شاههای آسیایی دوران بچه تولید آسیایی تویول یه جا رو میدادن به یکی از مستخدمینشون، شاه هم همینطوری تقسیم میکرد تمام این صنایع رو بین رفقای خودش، بین 100 تا فامیل دور دربار. یعنی سرمایه‌داری رشد میکنه، ما یه دفعه یه رشد طبقه کارگر ایران در بعد از اصلاحات ارضی تا قبل از انقلاب 3 میلیون رشد میکنه، از 1.5 میلیون میرسه به 4.5 میلیون، 3 میلیون رشد میکنه. خیلی رشد بزرگیه در عرض 15 سال، 10 سال، 15 سال. و این یعنی روابط پولی هم حاکم شده، غالب شده به همه چی، به هر زاویه‌ای که شما بخواید نگاه کنیم به این جامعه، تکالیف به اصطلاح ضد سرمایه‌داری دیگه در جامعه ما غالب، جامعه سرمایه‌داری شده، بچه تولید غالب سرمایه‌داری، یه سرمایه‌داری خیلی ویژه خاص و عجیب و غریبیه، ولی سرمایه‌داری. این بچه تولید سرمایه‌داری به اصطلاح چه شکلی حالا شده؟ عملا باز می‌بینید دیگه، عملا شده همون شکل آسیایی دیگه، یعنی قدرت اصلی دست دولته، دولت همه کار است، دولته که این اختیار رو به تو میده که سرمایه دار بمانی و الا فردا میتونه ازت بگیره. حالا این شکل رو از هم میپاشه تو انقلاب، وسط انقلاب چجوری میشه نجات داد این دولت طبقه حاکمه رو؟ آخوندا رو بیاد. چرا سرمایه داری غربی میره پشت آخوندا؟ عاشق چشم ابروی این آخوندا که نبودن، و همون دلیلی که گفتن آقا طالبان رو بیارین جلوی روسیه. تنها شکلی که تو میتونی از همپاشی دولت بورژوایی در ایران جلوگیری کنی اینی که بدی دست آخوندا. داشت خود اینا هم همه رفتن پشت آخوندا، ارتش آوردن پشت آخوندا، ساواک آوردن پشت آخوندا، آخوندا رو گشتن اونجا سر کار. الان دیگه بدتر هم شده، یعنی دور شاه تازه داشتی
می دیدی که این شکل آسیایی چقدر داره مثلا غالب میشه دوره آخوندی؟ از اولش اصلا اینا رشد خیلی عقب افتاده تره مثلا وجه تولید آسیایی هم. چون وجه تولید آسیایی هم یه دولت مرکزی قوی میخواد، هم یه دستگاه آخوندی مذهبی که بتونه مردم رو تحمیق کنه دیگه. مردم چرا دائمی خراج بدن به این دولت مرکزی بجز اینکه یه ایدولوژی مذهبی قوی اونجا باشه که اصلا این کار رو نکنی یعنی که خدا فردا همینجا تو خواب میزنه میکشد. آخونده یعنی دو تا رکن داشته یه سلطنت، آخونده رکن شاهش رو برمیدارن، رکن آخونده رو میارن. خب حالا شما ببینید چی شده سرمایه داری ایران. باز میگم هزار جور تئوری ما میتونیم بدیم، ولی این چیز ساده تر رو نگاه نکنیم. اون چیز ساده تر هم این که این رشد ناموزون و مرکب، رشد روابط سرمایه داری، اتفاقا شکل آسیایی رو تقویت کرده. شکل آسیایی، حالا شکل آسیایی دولتش بود دیگه، گفتیم از اول کلیدش این مسئله دولته. دولت ها رو نگه داشته، قوی ترش هم کرده. به نظر من دولت الان فرض کنین اسلامی ما خیلی قوی تر از دولت صفوی است، از نظر زوری که داره، از نظر کنترلی که رو کل اقتصاد داره، از نظر کنترلی که رو کل جامعه داره. یعنی یه استبداد آسیایی سرمایه داری، جامعه سرمایه داری، دولت استبداد آسیایی، دولت بورژوایی. ها دولت ما برای بورژوایی شد دیگه، رضا شاهی تو دولت بورژوایی که انگلیس ها یعنی دولت بورژوایی کردن. ولی همین دولت بورژوایی رو یه رژیم اسلامی روش گذاشته که به تدریج نه تنها اون دولت رو از بین برده، عملا از دولت بورژوایی چیزی نمونده. شما دقت کنین از دولت بورژوایی چی مونده به جز دم و دستگاه خود همین آخوندا. عملا من مثلا خودم بعد از شکست انقلاب میگفتم تضاد الان بین این شکل آخوندیه که اومده رژیم سیاسی رو گرفته و دولت بورژوا، این دولت بورژوا بالاخره مقاومت خواهد کرد در مقابل این شکل. این شکل متعارف نیست با یه دولت بورژوا، با یه دولت سرمایه دار. باید این شکل خودش رو عوض کنه، منطبق کنه. بعدش چهل تا برعکس شده، دولته باید خودش رو منطبق کنه با این شکل، دولت خودش رو منطبق کرده با این شکل. بنابراین من نمیدونم، احتمالا خیلی زیادی حرف زدم، خودم مثلا حواسم به وقت نیست، سعی میکنم تموم کنم. معذرت میخوام یاسمن عزیز و رفقای حاضر، و سعی میکنم تموم کنم. به هر حال هدف این بود که یه خطوط کلی به اصطلاح این بحث رو بتونیم بذاریم، چون اگه میخوایم تو این اتاق یه محلی بسازیم برای اینکه رفقا، همه کسانی که انقلابی فکر میکنن، برای تحول انقلابی برای این جامعه میجنگن، یه فوروم، یه جایی باشه بتونیم با هم بشینیم این بحثا رو بکنیم، با هم بشینیم این مسائل رو رد و بدل کنیم و صاف و صوف کنیم و یه نتایجی بگیریم که هممون بتونیم با یه فکر مشترک بریم جلو دیگه. این همه پراکندگی نظری و برنامه و استراتژیکی که ما داریم، به همین خاطر همونجوری که یاسمن عزیز گفت، بحث استراتژی واقعا بحث مهمیه دیگه. این اون بحثی است که یه ساختاری ما داشته باشیم که هممون بفهمیم و بپذیریم، این میتونه ماها رو متحد کنه، این میتونه حداقل به ما یه افقی بده که بر اساسش بتونیم بریم جلو. برای من بحث مهمیه، معذرت میخوام. منم اصلا من فقط خطوط کلیشو باز کردم، مثلا میگم این یه مقدمه است برای اینکه حالا آدم وارد خیلی از این جزئیات بتونه بشه، رفقا حرف هم دیگر بتونیم بفهمیم. درست، یعنی خلاصه مطلب این که به نظر من این قانون رشد ناموزون و مرکب تو جامعه ما این کاری کرده. ما الان تکالیف دموکراتیک جامعه ایران
نه تنها حل نشدن، 10 برابر بیشتر شدن از 100 سال پیش. یعنی ما الان حقوق دموکراتیکی که اصلا به فکر بودم نمی رسید که اصلا میتونی اینم یه حقوق بشه داریم. آقا من میخوام برم بیرون، حق دارم لباس اونجوری دلم میخواد بپوشم. یعنی به عقل نمیدونم فودال کاتولیک مثلا قرون وسطای اسپانیا هم نمیرسیدی همچین چیزی. ما در ایرانی داریم یک استبداد آسیایی وحشی عقب افتاده مذهبی که یعنی صدها تکالیف دموکراتیک به انقلاب ایران اضافه کرده. یعنی شما انگشت رو هر جای بدن این جامعه میذاری زخمه، هر جا که دست بزنی انفجاره. جنبش زنان رو دیدیم دیگه، چجوری یه دفعه چه انفجار عظیمی رو مسبب شد. اگر چپ ما یه ذره قوی تر بود، یه ذره کار جدی تر تا حالا کرده بود، واقعا طبقه کارگر رو سازمان داده بود، نه تو کلش شعار بده، واقعا میرفت روز زمین، روز زمین خاکی سازمان میداد که نکردیم، شکست خوردیم، آواره شدیم، نمیتونیم بکنیم هممون. ولی به هر حال باید هم و غممون این باشه دیگه، سازماندهی باشه، نیروی رو در مقابل این ارتجاع سازمان بدیم. نتونستیم بدیم، میبینیم دیگه نتونستیم. این خیزش عظیم رو میگم یه 4 تا اعتصاب حداقل توش را بندازیم، وسطش را بندازیم، واقعا یه بسیج جبهه اردوی کار رو بتونیم انجام. نتونستیم دیگه، اینه اون نکاتی که باید بشینیم بررسی کنیم چرا نتونستیم، چی کار کنیم که بتونیم. چون جامعه انفجار پذیره، تکالیف دموکراتیک انقلابای بورژوایی نه تنها مونده بلکه بهش اضافه هم شد. عمده ترینش جدای دین از مذهب. ما نقدن کردیم این کار رو، باید باز دوباره باید بکنیم. در ضمن این فرزنداد به اصطلاح آریایی ما که دنبال الان رضا خان چی این شعارهایی که میدن، من تکرارش هم اصلا بدم میاد بکنم، یادشون رفته که همین شورای نگهبان و رضا شاه آورد. شورای نگهبانی که الان ما داریم رضا شاه آورد، چون میخواست برای ارتشش سرباز وظیفه بگیره، انقدر ارتش پروفشنال نمیتونست هنوز بسازه و رو سرباز وظیفه اتکا میکرد. سرباز وظیفه هم آخونده میگم داد نه، به ما امتیازات بده بعد میگیم اوکی، ولی ما تحریم میکنیم. یعنی اون جوانان روستایی که حالا باید بیان بشن سرباز وظیفه نمیان دیگه، چون آخوند محله گفته آیه حرام است. رفت بهشون شورای نگهبان رو داد که اینا به همه قوانین باید به صورت نظارت کنن که اینا هم رضایت بدن میشه نظام وظیفه آورد. یعنی خود همون آقای رضا شاه آخوندا رو دوباره آورد اون وسط گذاشت. من با آخوندا جنگیدم، نمیم آخوندا رو اله کردم، حجاب رو فلان کردم، از این برم رفتی شورای نگهبان دادی دست آخوندا. یعنی ما با یه همچین وضعیتی مواجهیم. تکالیف دموکراتیک همه به قوت خودشون باقی هن، 100 برابر هم عمیق‌تر شدن و جامعه هم اصلا تب کرده از این که اصلا این حقوق رو نداره و هر لحظه ای هر مسئله ای میتونه منجر به انفجار بشه. از طرف دیگه ما تو این دوره به اصطلاح آخوندیز بدترین شکل به اصطلاح سرمایه‌داری مدرن نئولیبرالیسم رو بعد به بدترین شکلش اجرا کرد. چرا؟ چون نئولیبرالیسم اصلا عینی که برای آخوندها نوشته شده. آخون میگه پول همه چی مال منه، همه چی خدا داده به من، شماها من بهتون بقیه سهمی میدم اگه زورش برسه. آخون دیدش به اموال عمومی اینطوریه، اموال عمومی در واقع مال خداست، اینم که نماینده خداست، بنابراین مالی به بقیه جامعه خورده نونی از اینا آره من اگه بگم میدم.
لیبرالیزم هم همینی دیگه. لیبرالیزم هم میگه شما همه خفه، من کارگرم، من فلان میخوام، من بهمان میخوام، اینا مال دوران قدیم بود. حالا اگر مالیات بخواید به من ببندید، من اصلا سرمایه گذاری نمی کنم، میرم تو بانک ها بورس بازی میکنم، میرم قمار میکنم، از اونجا پول بیشتر در میام. سرمایه مال، دوران سرمایه مالی دیگه، سرمایه مالی کاملا غالب به اقتصاد جهانی. این سرمایه مالی که غلبه پیدا کرده، اصلا اینی که خدا برای این آخوندها فرستاده، چون از این بهتر چی؟ یعنی ما از سرمایه داری تو اروپا، از سرمایه تجاری و پولی و صنعتی عبور کردیم، رسیدیم به سرمایه مالی امروزه. ایران نه، ما از همون سرمایه مالی پریدیم به این سرمایه مالی جدید. اصلا فاز صنعتی رو هم گشتیم کنار، فاز رشد اقتصادی رو هم گشتیم کنار. به بهترین شکلش این نئولیبرالیسم اقتصاد ایران پیاده کرد، خصوصی سازی، نمیدونم تصاحب اموال عمومی، پولای کشککی به صلاح دادن به عناصر، یه دفعه یارو از معلوم از کدوم سوراخ در اومده، یه دفعه مثلا میلیاردها دلار پول دستش، میتونه هر غلطی بکنه. این پدیده هایی که ما در دوره نئولیبرالیسم داریم میبینیم، تو ایران 100 برابرش داریم میبینیم. یعنی همچین جامعه ای ما داریم. بنابراین از لحاظ سرمایه‌داریش، اما یعنی میگم حتی سرمایه‌داریش هم کوچکترین به اصطلاح حداقل می سرمایه غربی هنوز یه چی میگم یه سری امتیازات رو پذیرفته دیگه، یه خورده نونی رو پذیرفته به طبقه کارگر بده، اینا اونش هم نپذیرفتن. یعنی تناقضات ضد سرمایه‌داری ما هم خیلی اجتناب ناپذیرتر و خیلی انفجار پذیرتره. این انفجار پذیری این خواستای مرکب، خب حالا کی میخواد حل کنه؟ کی میتونه حل کنه؟ واضح اردوی کار در رأسشه، بقیه هم همه اتفاقا از این لحاظ، این لحاظ یه جنبه مثبتشه دیگه. شما همین جنبش زنان رو ببینید، خیلی یه دفعه ناراحت میشن مثلا این جنبش زنان چرا مثلا کارگری نیست. نه، اتفاقا از محسنات وضعیت ماست که توده وسیع مردم میتونن متحد بشن علیه این دولت. کارگران، زنان، ملیت ها، اقلیت های مذهبی، هر کی که تو بگی می گنجه تو بطن این مبارزه انقلابی. ولی خب این مبارزه انقلابی عاقبت میخواد خب اوکی نتیجه این دولت بندازیم چیکار کنیم. خب این دولت بندازیم، ایران احتیاج به برنامه ریزی اقتصادی داره دیگه. نگید از این اینو بندازیم بگیم اوکی حالا مثلا آمریکا ما رفیق شدیم، حالا شما بفرمایید بیاین سرمایه گذاری کنید. خب همین، مگه اینا کجا اومدن؟ مگه سرمایه داری ایران مسبب این بلایا نیست؟ سرمایه داریه که این کارا رو کرد، سرمایه داریه که آخوند لازم داره، سرمایه داریه که سلب آزادی رو لازم داره، ولی نمیتونه یه هفته دووم بیاره در ایران. به همین خاطر اتفاقا خیلی ضد سرمایه داری تر هم شده انقلاب ایران. نه دموکراتیک، نه سوسیالیست به اون معنی خالص مثلا اروپاییش، ولی هم دموکراتیک تره هم سوسیالیستی تره. هر دو جنبش خیلی اتفاق شدید تره، هر دو جنبش اتفاق خیلی قوی تره. بنابراین استراتژی ما هنوز استراتژی است که مارکس همون 1848 برای انقلاب آلمان نوشت، انقلاب مرکب، انقلاب مداوم. از یه خاص ممکنه شروع شه، ولی هی در طول پروسه انقلابی ما باید هلش بدیم به طرف مجموعه خواستار. اگر از خواستای دموکراتیک شروع میشه، منتهی خواهد شد به خواستای ضد سرمایه داری. اگر از خواستای ضد سرمایه داری شروع بشه، به تدریج کل خواستای دموکراتیک هم میکشونه دنبال خودش.
اینی که از کجا شروع بشه بستگی به شرایط و اوضاع داره، ولی به نظر من ایران اتفاقا تناسب قوا خیلی مناسبه برای انقلاب، به خاطر که توده وسیع، طبقه حاکمه پفیوز به معنی کامل کلمه، یعنی حتی اینقدرم نتونسته جلوی این آخونده بیسته، اونایی هم که خواستن جلوی این آخونده بیستن رفتن نوکر آمریکا شدن، نوکر اسرائیل شدن، با این طریق میخوان جلوی آخونده بایستن، که خب اونم که هیچ مثلا بردی نخواهد، یعنی طبقه حاکمه ما پفیوزه، ضعیفه، فقط به زور اسلحه اون بالاست، زور اسلحه رو هم با توده میشه فقط خونسا کرد، با شعار نمیشه، توده هم یعنی باید سازمان بدیم دور همه این تکالیف، همه رو بسیج کنیم، همه رو متحد کنیم، هی این حرفای کشککی هم که نمیدونم انقلاب ما رهبری نمیدونم حزب پرولتری باشه، اینا حرفای این حرفای واقعا مفت و بی‌معناست. کدوم طبقه کارگر، کدوم یعنی حزب نداریم ایش کدوم از اینا رو، 40 سال نتونستیم بسازیم ایش کدوم از اینا رو به خاطر این حرفای مفتی که میزنیم، به جایی که بشینیم اصل قضیه رو بچسبیم و اینو سازمان بدیم، این نیرو رو سازمان بدیم، این تناسب و قوا رو عوض کنیم، افتادیم دنبال شاخ و برگای عجیب و غریب. خواست انقلاب پرولتری چیه؟ مارکس گفته احتیاجی نداره من بگم شما کشف کنین، کسی دیگه بیاد، هیچ بالا کنین خودتونو، پایین کنین خودتونو، هزار جور آکادمیسیان بیاد تحلیل های دیگه بده، عاقبت میبینیم برمیگردیم جزئی نیست، راه حلی نیست، اونم دادن کنترل کل تولید و توزیع اجتماعی به دست اردوی کار، نه تنها برای ایران، برای کل جهان، هیچ راه حلی غیر از این هیچ جای جهان وجود نداره. برای خواستهای دموکراتیک ضد این استبداد آسیایی ما یه مجلسی میخوایم که همه مردم به صورت دموکراتیک بتونن نماینده هاشون رو بفرستن و هیچ نیروی هم بالا سرشون نباشه، ما مجلس مؤسسانی که سازمان ملل بیاد برای ما بذاره نمیخوایم، ما مجلس مؤسسانی که آقای رضا پهلوی بعد از اینکه رفراندوم سلطنتش رو گذاشت میخواد بر ما بذاره، نمیخواد این مجلس مؤسسان آخوندا، مجلس خبرگان، رفراندوم گشتن گفتن شما جمهوری اسلامی خوبه، خوب هم انقلاب شده دیگه، تازه اون رأی هم که همش قلابی، مثلا در کردستان اصلا رأی گیری نشد، اینا 98% رأی آوردن، در خیلی از مناطق در بلوچستان اصلا رأی گیری نشد، اینا یه دفعه 98% رأی هم آوردن، حالا رأی قلابی بگذاریم، ولی میگم اونایی هم که رأی خیلی طبیعیه، خب بالاخره شاه انداختیم، هنوز هم که کسی نمیدونه جمهوری اسلامی چه، بله جمهوری اسلامی خوب است، اینی که شاه انداخته خوب است، بعد به این بهانه سلب حاکمیت کردن از مردم، گفتم پس شما دیگه اصلا احتیاجی نیست بیاید بگید دولت چی باید باشد، ما آخوندا تصمیم میگیریم، خبرگان آخوندی تصمیم میگیرن، یعنی ما نه مجلس مؤسسان این تیپی میخواییم که بیاد امضا بزنه زیر قدرت از بالا تحمیل شده، نه این فریبای به صلاح امپریالیستی که سازمان ملل بیاید نظارت کنند، میبینیم این سازمان مللشون چه فیلمیه، سازمان مللی که الان جلو چشممون داره قتل عام میشه در غزه، هیچ غلطی هم نمیکنه و نمیتونه بکنه، تازه حرف هم بزنه دولت اسرائیل میگه با استعفا بده، فکرشو شما ببین چقدر وقیح شده، آمریکا و حامیانش ببین فقط چقدر وقیح شدن، یعنی چقدر مستعسل شدن که این به این وقاحت کشیده شدن که 140 مملکت در شورای سازمان ملل رأی دادن به آتش بس، رئیس سازمان ملل هم که آتش بس،
آقای اسرائیل میگه شما غلط کردین، همچی حرفی زدین، شما باید استعفا بدین، از خودتون خجالت بکشید، بس اومدی از حد همچی حرفی جرأت کردین بزنید. این دوره قبل که ترامپ میگه اگه شما یه قطعنامه دیگه بگذرونین علیه اسرائیل من پولتون رو قطع میکنم، یعنی پول سازمان ملل رو قطع میکنم. یعنی به همین سادگی ما حالا میخوایم فریب این سازمان های بین المللی رو بخوریم که اینا بیان ما رو نجات بدن. این سازمان های بین المللی فریب حقوق بشر مثلا این بین الملل سرمایه داری رو بخوریم که اون بیاد ما رو نجات بده. نه، ما یه مجلس مؤسسانی میخوایم که خود مردم، خود نهادهای توده های مردم بهش نظارت کنه، بر انتخاباتش. پروسه انقلابی، پروسه اعتراضی که بتونه منجر به سرنگونی این رژیم بشه، حتم بدونید خود به خود کلی از این نهادها رو بیرون خواهد داد، همونجور که انقلاب شاه دور زمان شاه هم داد. کمیته های محله، شوراها، شورای کارخونه، کمیته های اعتصابی که تبدیل شدن به شورای کار، همه اینا از دل خود و مبارزه بیرون اومد. این مبارزه این دفعه هزاران شیخ از این سازماندهی توده‌ای از پایین شکل خواهد گرفت. همیشه که توی جنبش زنان دیدیم، اتفاقا یه چی میگن، یه پرده‌ای بود از آینده انقلابی ما. ببین چجوری شبکه ها سریع شکل گرفت. این تظاهرات خیابونی رو سازمان دادن اینجور 3-4 ماه اول، واقعا رژیم غافلگیر شده بود، میترسید اصلا بیاد تو خیابون. خودشون فکر کردن دیگه رفت، اصلا بحثای درونی خودشون رو ببین ترسیده بودن واقعا. شما فکر کن اگه یه ذره ما اینو میتونستیم موج اعتصابی رو هم واردش بکنیم چه چیزی میشد. این نهادها از دلش بیرون خواهد زد. بنابراین ما مجلس مؤسسانی میخواییم که متکی باشه به این نهادها، نه به ارتش بالا سرش اونجا، نه به سازمان ملل، نه به آمریکا، متکی بر خود مردم. این اون شعار مرکزی است که میتونه یه افقی بده به کل جامعه برای اینکه متحد چین بریم به طرف انقلاب، متحد چین بریم به طرف سرنگونی این رژیم. کنترل کارگری بر تولید توزیع خودمون به چشم داریم میبینیم تو جامعه، اون جایی که اعتصاب شده، اعتصابات تو صنایع بزرگ اینا. من شخصا حقیقتش نمیدونم الان به شما تحلیل درستی بدم، ندارم هم خودم، نداریم هم واقعا، چرا ما حرکت عمده ای از این صنایع بزرگ نمیبینیم؟ چرا ندیدیم؟ آیا سرکوبه؟ آیا تطمیعه؟ چیه؟ دقیق بررسی کنیم این پدیده رو. خودروسازی، ذوب‌آهن، صنایع نفت، صنایع بخصوص مثلا توی صنایع نظامی خود رژیم چه خبری ما از اینا؟ یعنی اردوی اصلی کار به اصطلاح چی میگن و هنوز مجهوله به نظر من تا یه اندازه برای ما. ولی تا اونجایی که بیرون زده، تا اونجایی که یه جاهای بیرون زده، یه اعتصاب واقعی حداقل بزرگ تو دیدی، قشنگ این پدیده ها شکل گیرن. شورای کارگری شکل گرفته، کنترل کارگری بر تولید و توزیع فوری مطرح میشه، از دل مبارزه میاد. مبارزه اعتصابی خودش نوعی قدرت دوگانه است دیگه، به قول لنین. تو در واقع در اون کارخونه، در اون واحد میگی قدرت منم، کنترل من دارم. یعنی خود این موج اعتصابات و اعتراضات این خاص رو مطرح خواهد کرد. ما کاری که باید بکنیم برای رسوندن به اون دقیقا گسترش مبارزه برای دموکراسی درون خود طبقه کارگر. دموکراسی همون جوری که مارکس میگه فقط در این نیست که هر 4 سال یه بار بری رای بندازی توی صندوق بگی کی جیب منو بزنه، بلکه اینه که در داخل کارخونم بگی نخیر تو حق نداری خط تولید رو شدید تر کنی، تو حق نداری فلانی رو بیکار کنی، تو حق نداری واحد از اینجا برداری ببری اون شهر بدون اجازه من.
منم در این تولید بسیار کنترل باید داشته باشم. یعنی از این زوایا احتیاج نه اولش بیایم بگیریم کارخونه رو ببن شورا بسازیم، نه، از یه خواست ساده، از یه خواست حتی دموکراتیک، آزادی رو بردن به درون کارخونه، حقوق دموکراتیک رو بردن به درون کارخونه، حقوق دموکراتیک رو بردن به تمام واحدها. معلمیم، ما چرا حق نداریم 4 تا 5 تا معلم بشیم دور هم راجع مسائل مدرسه صحبت کنیم؟ کی میخواد بیاد جلو ما رو بگیره؟ یعنی به این سادگی نمیتونن سرکوب کنن در فلان بیمارستان. ما چرا پرستارا نمیتونیم هر هفته مثلا یه جلسه هم داشته باشیم مسائل مشترک پرستاری رو با هم بحث کنیم؟ یعنی خیلی راه‌ها وجود داره برای اینکه این مبارزه برای دموکراسی رو در دل اردوی کار ما بتونیم گسترش بدیم، و خود این منجر خواهد شد به اونجایی که یه جرقه ای بزنه، یه جو ورق برگرده، زمینه برای اعتراضات توده ای فراهم تر بشه، یک دفعه میبینید توده ها میتونن بسیج بشه. بنابراین من چی میگم، یه مقدار حاشیه‌ام زیاد رفتم، عذر میخوام از دوستان، واقعا هم خودم نمیدونم چقدر صحبت کردم، ای داد بیداد، من 1 ساعت بیش از وقتم صحبت کردم، واقعا از رفقا معذرت. من اینجا دیگه تمام میکنم، امیدوارم تونسته باشم نکاتی میخواستم بگم و بگم و قابل فهم بدن، ببخشید. باز یاسمن جان مرسی از صبرت، ولی واقعا ببخشید. رابط است، من مخصوصا گذاشتم شما صحبت کنیم، ببخشید ویدیو من باز نمیشه، برای اینکه فکر میکنم خیلی بحث مهمی بود و باید این جنبه های مختلف باز میشد، وگرنه ما نمیتونیم جلو بریم. من برای همین نخواستم جلوی این صحبت رو بگیرم، برای اینکه فکر میکنم استراتژی رو نمیشه در 5 دقیقه گفت، میدونی استراتژی رو نمیشه سطحی بهش برخورد کرد. تعداد زیادی سوال در تکست داریم، من قبل از اینکه وارد اونا بشم که خیلی هم سعی میکنم بخونم، و دوستان عزیز دقت کنید که الان میتونید صحبت کنید، یعنی